السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان عزیز گرامی ما، لطفاً در چت یوتیوب به من خبر میدادید که صدای مرا میشنوید یا نه. گفتن که صدا خوب است. به نام خداوند بخشاینده و بی نهایت مهربان، بر نام خداوندی که برای من و شما عقل و دین داد، فراست داد، برای من و شما شجاعت داد، جسارت داد و برای من و شما عقل و هوش و خرد داد که هر یک این را در جای جای خودش استفاده کنیم. عقل، هوش، ذکاوت، خرد، تن و بدن، جسارت، چشم و گوش و بینی، همه عضوی بدن برای ما یک نعمت است و باز هم طلب خداوند این است که هر یک این را در جای جای خودش، در وظیفه خودش استفاده کنیم و سوء استفاده نشود. خداوند کریم منان بر من و شما برادری را واجب گرداند و گفت مؤمنان برادر همدیگر هستند. ما برادر همدیگریم و این برادری باید استوار باشد، با اتحاد، با همبستگی، با دلجویی، با دوستی، با رفاقت. و اگر همین پایدار باشد هیچ کس از بالای ما حکومت نمی کند. و اگر همین دوستی، رفاقت، همبستگی و نیک بینی، نیک اندیشی، نیک گفتاری در ما وجود داشتگی باشد، ما همیشه متحد میمونیم، در اتحاد میمونیم، در همبستگی میمونیم. هیچ کس از بالای ما گپ زدن نمیتواند، حرف زدن نمیتواند. دوستان عزیز گرامی، امروز ما مهمان ویژه داریم. مهمان ویژه ما آماده صحبت کردن هستند، اما بیاید کوشش کنیم که مهمان را با اول 1000 نفر شویم، بعد پیشواز بگیریم، بعد مهمان را وارد استودیو کنیم. برای همین دوستان عزیز، همه دوستانتان، یارتان، جورهتان و کسانی که بیخبر ماندند، با کارو بار خود آواره شدگی هستند، از یادشان برآمدگی هست، زود زنگ زنید، خبر بدهید، سلکه نوا رو بفرستانید تا که آنها وارد برنامه شوند و ما مهمان ویژه امروزه برنامه را با یک شکوه و شهامت بیشتر به استودیو وارد کنیم و از صحبت ایشان بهره گیریم. تماشابینان عزیز، کسانی که بیخبر هستید، ما اعلان کرده بودیم مهمان برنامه امروزه ما، مهمان ویژه ما، پروفسور دکتر علوم بیوشیمی یعنی بیوخیمی، یک فعال مدنی که خیلی مشهور هستند، در استرالیا زندگی میکنند. عبدالسلام آدینزاده هستند و ایشان اظهار آمادگی کردند که با تماشابینان من، با آنهایی که آبونه به کانال ما هستند، یعنی پادپیسچیک‌های ما، صحبت داشتگی باشند، با تماشابینان ما صحبت داشتگی باشند. اول من صحبت میکنم از این فرصتی که دارم، در استودیو هستم، از این فرصتی که دارم اول من صحبت میکنم، بعد انشاءالله که شما هم امکان پیدا میکنید که با استاد عبدالسلام آدینزاده در همه مسئله، در کدام سوالی که داشتگی باشید صحبت کنید، به سوالتان جواب بگیرید و همچنین یگان چیزی میخواهید که بدانید مرحمت میپرسید. و حالا شما با کمک من شتابید، دوستانتان، یارتان، رفیقتان را به برنامه فرا خوانید، کسانی که بیخبر هستند با خبر کنید و تا اینکه نفرانی که برنامه را تماشا میکنند بیشتر شوند و ما
مهمان ویژه را به استودیو وارد کنیم. تماشابینان عزیز، حالا من چند چیز تا وارد کردن مهمان ویژه به استودیو چند چیزی رو گفتن میخواهم. پیش از آن که من مهمان را وارد استودیو کنم، از یکایک شما خواهش میکنم که وقتی صحبت، وقتی سوال جواب، وقتی مصاحبه، از یکایک شما خواهش میکنم احترام همدیگر را نگاه دارید و احترام صحبت رو هم به جا بیارید و تمام نزاکت یعنی اتیکه صحبت رو هم خواهش میکنم به جا بیارید و بدونید که در روبروی شما تماشابینان عزیز یک عالم ایستاده است، تمام عمرش را برای حفظ علم و دادن آن صرف کرده است، به خاطر آن مهاجر شده است، به خاطر آن به خاطر علم اکثریتی حیاتش را در مسافرت گذرانده است و این است که شاید تاجیکستانی تا اونی که بلاگر شدند و در شبکه‌های اجتماعی از خود درک دادن، شاید اکثریت تاجیکستانیان نمیشناختند. بنابراین و چنان به یعنی دستاوردهای علمی نائل شدند که در دانشگاه‌های پرنفوذ جهان از جمله روسیه و دیگر کشورها و در آخر در استرالیا درس میگفتند. تا 3 سال پیش استاد یکی از دانشگاه‌های پرنفوذ استرالیا بودند. یک نفری که خواسته بودند روند در تاجیکستان در همین ساحه خودشان خدمت کنند، درس بگویند، یعنی جای پا نیافتند. خیلی کوشش کردند، جای پا نیافتند و بعد به خاطر چند چیز که حالا اینجا نمیگویم، بگذار خودشان سوال بدیم، بگذار خودشان بگویند، به خاطر چند چیز تاجیکستان را ترک میکنند و برمیگردند به استرالیا. و همین در شبکه‌های اجتماعی فعال بودنشان و فعالیت‌های بیشتر داشتنشان و بسیار مسئله ها را تنگ بررسی کردنشان سبب به این شد که در نهایت بسیار آشکارگویی و بی پرده گپ‌زنی ها سبب به این شد که حتی 3.5 سال حیات خود را پشت پنجره زندان در استرالیا سپری کنند. و خیلی متاسفیم. و حالا تماشابینان عزیز، خوشبختانه روزهایی که پشت پنجره زندان بودن اون روزها سپری شدند و طول چند وقت است که ایشان نفس آزادی و بیرون از زندان نفس میکشند و خوشبختانه شاید برنامه های خوبی باز هم علمی داشتگی باشند و یک برنامه های برای آینده تاجیکستان هم داشتگی باشند. عالم که شد، زیایی که شد، حتما چیزی در سر از چرخ میزند و حتما امروز ما با همراهی شما کشیده میگیریم، میفهمیم که عبدالسلام عادینزاده اکنون من بعد چی میخواهد، چیکار کردن میخواهد و به چی کار مشغول خواهد شد. امروز با همراهی یک شما انشالله از ایشان میپرسیم. تماشابینان عزیز، باز از یک شما من خواهش میکنم که لایک موندن و پدلیت کردن برنامه رو فراموش نکنید، فعال باشید و حتما به دوستانتون رسانید که در اینجا برنامه رفته ایستاده است و مهمان ویژه ما استاد علمی بیوشیمی، فعال مدنی، پروفسور دکتر عبدالسلام عادینزاده هستند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر عزیز آقای شفقت محمد، متشکرم برای قبول و مهمانی شما. خوش آمدید یک بار دیگر. من حالا پیش از اینکه شما را وارد کنم، الکی خوش آمدید شما را به تماشابینان رسانیدم
یک بار دیگر خوش آمدید و خیلی به این برنامه ما فیض آوردید. در این روزهای تابستان در حالا گفتید در شما ساعت از چند شد؟ 11 شب شد؟ 12 شب شد؟ ساعت ما 12 و 15. 12 و 15 و جای ما تابستان نیست، در جای ما زمستان تمام شد، بهار سر شد. بهار سر شد. در جای ما بله. تابستان است. در روسیه چی میگن؟ همین ماه آگوست و سپتامبر رو مهاجران ماه افسوس میگویند. چند وقت من در روسیه بودم، میگفتن این ماه آگوست و ماه سپتامبر ماه آگوست است. همین ماه سپتامبر ماه آگوست یک چیز پول کار کرده گرفتی، اگر نگرفتی تمام افسوس خورده میشینی همین به زمستانش. نه تاجیکستان رفته میتونی، نه به سری شکمت نان میبیند، همین افسوس خورده میشینی. برای همین میگن در ماه آگوست و سپتامبر باید شب و روز کار کرد. حالا مهاجران ما اکثریت شاید در کار باشن. تقریبا دفعه گذشته تقریبا بعد از یک ساعتی برنامه یک باره زیاده از 1000 نفر وارد شدن. همون وقتی که من یک ترمینی دیگر داشتم که باید با او وارد می شدم، بسیار تماشابینان رو رنجانیدیم به فکرم و چندین نفرشون نوشتن که ما خیلی میخواستیم صحبت کنیم و کسانی که میخواستید صحبت کنید حالا این فرصت رو عین حال دارید. مرحمت بیایید هر دمان صحبت میکنیم، چون که این چیز در همین یوتیوب میماند. کسانی که فرصت نداشتن بهتر تماشا میکنن. حالا میگفتید که شما کی تاجیکستان رو اولین مرتبه به خاطر علم تاجیکستان رو ترک کردید؟ سال 2016 ماه ایون. نه اولین مرتبه همون به خاطر آموزش علم. سال 1984 وقتی که من 16 ساله بودم و در صنف 9 مکتب میخوندم، من غالب المپیاد عمومی شوروی شدم و دیپلم درجه 3 را دارم در اتحاد شوروی. و بعد از آن که من غالب شدم، حکومت شوروی مرا با مکتب شبانه روزی علمی و یک مکتب شبانه روزی ویژه فیزیک و متماتیکی در اکادمیگرادوک نووسیبیرسک مرا دعوت کرد به اون مکتب. و از 1984 من رفتم صنف 10 در همون مکتب خواندم. یعنی صنفی آخرین سال خوانشی مکتب میانه؟ بله. بعد از مکتب من به دانشگاه داخل شدم، دانشگاه نووسیبیرسک. بعد در 2 سال در ارمی شوروی خدمت کردم و بعد از اون برگشتم به دانشگاه و بعد از آن ختم دانشگاه سال 1992 و بعد از دانشگاه داخل شدم به اسپرانتورا و در اسپرانتورا تا 1998 عنوان نامزدی علمی شیمی را گرفتم در اونجا در رشته بیوشیمی. و بعد از آن دعوتنامه آمد از آمریکا در پوردو یونیورسیتی و 2 سال در آمریکا کار کردم. بعد بازگشتم به روسیه، در بعضی شرکت‌های بیوتکنولوژی کار میکردم. بعد دعوت کردم به دانشگاه استکهلم سویدن و بعد از اون باز 6 ماه در اونجا کار کردم. بازگشتم به روسیه و بالاخره مرا دعوت کردم به دانشگاه استرالیای غربی سال 2006 و از 2006 این طرف من در استرالیا هستم. در این موبایل به تاجیکستان هم رفتید؟ در این موبایل بله، من تاجیکستان رفتم 2 سال، فکر میکنم 2010 بود که برای عیادت پدر مادر آمدم به دوشنبه در دانشگاه ملی تاجیکستان کار همون خودم پرزنتاسیا کردم، ارائه کردم در همون دانشگاه. و بعد از این خدا رحمتی مادرم وقتی که درگذشتن بعد از تقریبا 4-5 ماهش باز آمدم تاجیکستان و بعد از این
سال 2015 تصمیم گرفتم برگردم به تاجیکستان و دانشگاه یعنی طبی. پور خواستید که به تاجیکستان برگردید؟ بله، برای اینکه کار من در استرالیا پیش نرفت، در اینجا به من امکانات رشد در رشته خودم ندادن، به من اینا مقام پروفسوری پوره را ندادن. من اینجا همچون یک خادم علمی کار میکردم، اما مشکل بود برای گرفتن عنوان پروفسوری در اینجا. برای همین من تصمیم گرفتم تاجیکستان برگردم و سال 2015 از طریق یک رفیق داشتم در دوشنبه که با رئیس دانشگاه وقت درباره من گپ زدن و سال سپتامبر 2015 من آمدم به دانشگاه طبی به کار شروع کردم. به هم دانشگاه طبی به نام ابوعلی ابن سینا؟ بله. بعد چی شد که تاجیکستان را ترک کردید؟ من فکر میکنم اونجا بسیار خطاها از طرف من هم بوده، برای اینکه گفتیم وقتی که من آمدم در دانشگاه طبی یک مرکزی جعلی حجره بنیادی را اونا راه اندازی کرده بودند و من این را نمیدانستم. وقتی که من فهمیدم که همه چیز جعلی است، من با اونا همکاری نکردم. و بعد وقتی که در کافدره بیوکیمیا من بچه ها را تدریس میکردم، من با 3 زبان تدریس میکردم، برای آن که ما بسیار دانشجوهای هندی را داریم در دانشگاه طبی. اونجا اونا یک چی دارن که مثلا گفتیم اگر دانشجو نتونست گفتیم امتحانا را نتونست که از امتحانا بگذرد، بار دفعه دوم از اونا چی میکنی امتحان میگیری و از اونا باید پول جمع بکنی. یعنی که معلم پول جمع میکنن و رئیس کافدره میتین، رئیس کافدره پول جمع میکنن میتین به یک کشور. یعنی که اونجا همین گونه یک سیستم وجود داره که گفتیم معاش معلم ها که خیلی کم است و من به این سیستم خودم داخل نکردم. اما امروز من فکر میکنم که همین چیز خطا بود. چرا؟ یعنی برای این سیستم بسیط فسادکار شما خودتون رو وارد نکردید و فهمیدید که چنین است؟ نمیدونید این فساد هم گفته نمیتونه، برای من که گفتیم اون معاشی که اونا میتین به معلم ها معاش به هیچ چیز نمیرسد. من در یاد دارم که یک معلم ما وقتی که معاش گرفت، معاش او یک تقریبا 500 سامانی بود در یک ماه گفتیم. و اونا این سیستم دارن که دانشجوها باید پول پرداخت بکنن برای بسیار چیزا و این است یک علاج برای معلم برای جمع کردن. یعنی که اونجا یک سیستم راه اندازی شدگی هسته که گفتیم دانشجو میدونند مثلا اگر اونا نقص خوانند، اونا مجبور نیستن که پول پرداخت بکنن. یعنی همین خیلی هم هست، یعنی نقص خوند در تاجیکستان نقص خونی بی پول هم بهورو میگیری؟ من فکر میکنم که دانشجوهایی که نقص میخوندن اونا مثلا مجبور نبودن پول پرداخت بکنن. اون دانشجوهایی که نمیتونستن مثلا کارا را انجام بدهند و دفعه دوباره میآیند از معلم جمع میکنن. من به اونا رایگان میکردم همه چیزا. اما گفتیم امروز وقتی که اینجا میشونم در یک کشوری گفتیم بیگانه میشینی بدون کار بدون هیچی و میفهمی که مثلا چگونه تو میتونستی در کشور خودت بمانی و میفهمی که گفتیم ایره فساد گفتنم نمیتونی. یعنی شما به این نظریت که میشد که به همین حالتهای فرض کردیم فساد نگفته شدید، من فساد گویم بگذار، به همین ها صبر کرد و یک چیزی که داشتید میتونستید که بدهید در وطن؟ آره، من میتونستم همین چیزها رو مثال گفتم قطار دیگر معلم منم میتونستم همین کار اگر خودم داخل میکردم. من که گفتم دستاورد من در رشته بیوشیمی خیلی بالاست. من میتونستم با 3 زبان لکچر بخوانم، با زبان
روسی، با زبان تاجیکی و انگلیسی. با زبان انگلیسی. و زبان انگلیسی آسان ترین برای من بود، برای اینکه کلی گفتیم طول سالها در کشورهای انگلیس زبان کار میکردم و برای همین اولا اونا به من گروه های تاجیکی، روسی و انگلیسی را دادن و بعد پره همین گروه های من انگلیسی شدن و برای من آسان هم بود. و اگر من گفتم میتونستم قطار دیگر معلم کار میکردم، من میتونستم در آنجا بمانم در تاجیکستان. و شما با این کامپرومیس میکردید و میتونستید که با همین کامپرومیس خود، یعنی از همین دوره‌های علمی خود در تاجیکستان مثلا از همین حاصل خود به اهل تاجیکستان بدهید. البته گفتیم من میتونستم، همچون اونا را میگفتن که اگر این اودین زاده در همینجا بماند، در آخر یک پروفسور بزرگی همین دانشگاه میشه. برای همین آره من فکر میکردم که من میتونستم در کشور بمانم و اون دانش و لیاقتی که داشتم در خدمت مردم باشم. اما گفتم متاسفانه من شورش کردم، من مقابل این چیزا من این کارا را نکردم. وقتی که من گفتم از دانشجوها پول نمیگرفتم و من به اونا گفتم که من پول نمیگیرم از هیچ کس، باید همه دانشجوها باید که خوانند و بها بگیرن. و برای همین وقتی که من این چیزا را به دانشجوها گفتم، ارتباطی گفتم برخورد دیگر معلم‌ها با من دیگر شد و بالاخره اونا مرا از دانشگاه طبی خارج کردند و وقتی که من در دانشگاه طبی بودم طول 6 سال نمیتونستم ویزه کارم تمدید بکنم، ویزه کاری بگیرم، برای اینکه اونا به من شهروندی تاجیکستان برنگردوندن. شهروندی تاجیکستان نداشتم دیگه. اونا شهروندی تاجیکستان، پاسپورت تاجیکی را به من ندادن و من مجبور بودم یک چند بار ویزم دیگر بکنم، تمدید بکنم مثلا، و بالاخره نتونستم حتی ویزه کاریم تمدید بکنم و نلگال نشدم در تاجیکستان، غیر رسمی شدم و وقتی که دیپورت کردن و بعد وقتی که دیپورت کردن از تاجیکستان، وقتی که من آمدم به وزارت خارجه برای گفتم ویزا، برای گفتم من رفیقای داشتم که اونا برای من در دیگر جا کار پیدا کردن، در یک شرکتی تشخیص پزشکی اونا میتونستن مرا به کار بگیرن. اما من وقتی که با دکومنت های جدید به وزارت خارجه آمدم، اونا ویزا را به من رد کردن و من وقتی که همون دکومنت های مرا همون مدیر گفتم وزارت خارجه وقتی که همون چیزا را همونجا ماند، من وقتی که دیدم در روی همون کاغذ نوشته شده که این آدم باید که، من در یاد ندارم عیناً چی نوشته شده بود، یعنی معناش همین بود که یعنی که ویزا برای نگیرن. این آدم ویزا نگیرن. و برای همین بعد من با یک رفیقی که به عموما خبردار بود در همین چیزا گپ زدم، من فهمیدم که برای 8 سال مرا ممنوع کردن برای بازگشتن به تاجیکستان، یعنی که مرا دیپورت کردن و پس از دیپورت شدن، چون من نلگال شدگی بودم، یک $300 جریمه پرداخت کردم و بعد اونا مرا اجازه دادن که از تاجیکستان بیرون روم و همین است دیگه و برگشتم به استرالیا. فکر نمیکنید که همون رقابت اهل یعنی سوادشون پستی دانشگاه یعنی از قبیل استادان راه نداد که شما در اونجا باشید؟ نه، من فکر نمی کنم، برای آن که گفتیم من وقتی در پول نگرفتم اونها قهرشون کرد وقتی فهمیدن که من پول نمیگیرم. به دانشجوها ایره ببینه،
اینه ببینین معلما هم سیستم کاری در همه دانشگاه تاجیکستان همین هسته، یعنی که ببینین که معلما ریسک روزشون از پشت همین پولایی که از دانشجوها جمع میشه پیش میروه، برای اینکه اگر این پول نباشه دانشجو مثلا شرطنامه سالانه چی میکند پرداخت میکند هر سال با برزم این به کیسه معلمان پول میدهد. چرا از روی همین شرطنامه‌ای که پرداخت میکند دانشگاه روزش رو نمیگذراند، باز دوباره از معلم مجبور میشود از دانشجوها باز پول جمع کند؟ یعنی همون گدا بودن معلم خوب است به نظر شما؟ براستی میدونی چی، براستی نمیدانم که عموما گفتیم سیستم کاری خودش همین است. عموما در دانشگاه ها پول زیاد وجود ندارد. در کشورهای مثل گفتیم تاجیکستان، گفتیم بودجهتی گفتیم کشور اینگونه زیاد نیست که گفتیم پول زیاد انتقال بکند به طرف گفتیم دانشگاه ها. پول زیاد وجود ندارد در دانشگاه تاجیکستان، حتی در دانشگاه طبی، و اونا قادر نیستند که یک معاش خوب بدهند به معلم از یک طرف. از طرف دیگر این سیستم گفتیم پول جمع کنی از طرف دانشجوها در تاجیکستان حتی در دوران شوروی هم وجود داشت، یعنی که این یک فرهنگ است و همین رقم اونا کار میکنن. برای همین گفتیم اگر برگردیم به مسئله شخصی خود من که گفتیم میخواستم در تاجیکستان باشم، میخواستم در کشور کار بکنم، میخواستم در همین رشته اکادمی خودم کار بکنم، اما من قادر نبودم، اما من نتونستم مطابق بکنم خودم برای همین سیستم کاری که در تاجیکستان هست، برای اینکه من نمیدونستم این چیزا را. ببینید من همین یک سوال است، نگاه کنید. حالا که شما بعد از تاجیکستان برگشتید به استرالیا، باز هم یعنی همون امکانیت برگشتنتون به تاجیکستان رو باز هم وزنین‌تر کردید. مثلا اگر یکی از تنقیدگران اشدی حکومت تاجیکستان شدید و خیلی هم هیچ یک مخالف تقریبا رنگ شما حکومت امام علی رحمان رو شدید اینقدر تنقید نمیکرد. حالا به شما سوال همین است که فرض کردیم همین شب روز شما رو در تاجیکستان عفو کردن، گفتن بیا در تاجیکستان فعالیت کن و شهروندیت برقرار می شود، تو رو پیشوای ملت عفو کرد، شما چه واکنش نشان میدید؟ میرید به تاجیکستان؟ اگر گفتیم حکومت مرا عفو کرد، من میرم تاجیکستان و سعی میکنم در یگان مثلا گفتیم بعد از آن که نام من داغدار شد در دانشگاه طبی که اونا گفتن این آدم با این کارا، یعنی که این آدمی که قادر نیست خودش به سیستم کاری دانشگاهی تاجیکستان مطابق بکنند و همین دانشگاه تاجیکستان از روی یک روش کار میکنند و من گفتیم راضی بودم کار بکنم در یک گفتیم مکتب در هر چی هست که در کشور خودم باشم. یعنی اگر مثلا گفتیم مرا عفو میکردن، من میخواستم برگردم به تاجیکستان و در همونجا بمانم. حالا هم همین نیت رو، یعنی همین فکر رو دارم البته. بسیار خوب. البته میدونی چی، من فکر میکنم که از طرف دیگه من درباره این کارم فکر کردم که از طرف دیگه گفتیم اون سیستم سیاسی که در تاجیکستان هسته برای اشخاص مثل من، اون سیستم باید که سیستم خوب نباشد. یعنی که من فکر میکنم اگر برگردم و در این سیستم زندگی کردن شاید برای من آسانم نباشد. من همین فکر میکنم که برای همین من فکر میکنم که مثلا این تصمیم من تصمیم قطعی نیست، برای اینکه تو باید فکر بکنی بالای آن که آیا تو میتونستی با این خاراکتری که تو داری، با این گفتیم با این سابقه که تو داری، تو میتونی در این کشوری کار بکنی که مثلا گفتیم اینقدر فساد زیاد است، اینقدر فشار بالای اسلام زیاد است. مثلا وقتی که من آمدم به دانشگاه طبی، رئیس دانشگاه به من گفتن که قبل از همه شما در حدود دانشگاه نمازخانه من است و اونا میدونستن که من از اسفره هستم. اونا گفتن دعوت کردن به سوی اسلام هم منع است، همین کارا شما باید به نظر بگیرید.
و وقتی که من گفتم به نماز جمعه میرفتم، برای اون که من وقت داشتم به نماز جمعه برم، مسجد جمعه دوشنبه یک 15 دقیقه پیاده یعنی نزدیک بود. وقتی که من میرفتم به نماز جمعه و برمیگشتم، دیگر معلم ها میگفتین که چرا شما به نماز جمعه رفتی، یعنی که حتی رفتن به نماز جمعه از دانشگاه یک جرم حساب میشد. برای همین گفتیم من نمیدانم براستی یک مقدار، من همگی 2 ماه هست که از زندان بیرون هستم و بسیار فکر میکنم درباره معنای نوی زندگی بعد از زندان و من مطمئن نیستم، یعنی فعلا در فکری چی کار کردن با زندگی خود هستم که مطمئن نیستم. فکر نمیکنید مثلا حالا فرض کردیم شما با تاجیکستان برگشتید، شما عفو شدید، همین در این باره آخرین سوال من است در همین باره. فرض کردیم شما با تاجیکستان برگشتید، عفو شدید و فکر نمیکنید که همون عبدالسلام عادی پیشتر عبدالسلام عادی پیشتر میموند، دیگر نمیشود، او را دیگر کرده نمیشود، او انگیزه های حقیقت جویی، انگیزه های حق پرستی، این چیزها مثلا یعنی کوشش حق را گفتن و حق را نگفته نموندن، این خیلی انگیزه های داخلی که انسان رو دیگر کرده نمیشود. فکر نمیکنید که این رو به هیچ چیز گفته روسا استرخوفکه کرده نمیشود؟ درسته، برای همین هم من میترسم که گفتیم اگر من برای همین من میگم تصمیم من قطعی نیست و من فکر میکنم اگر من بازگشتم به تاجیکستان شاید که مشکلی باز بر سر خودم مشکلی ایجاد کنم. و اما گفتیم ببینین 3 سال در زندان، اون چیزایی که در زندان شده گذشت مرا کلا دیگر کرد، یعنی که گفتیم مطابق بودن و در جماعت کار کردن. برای اینکه هرچی هست تاجیکستان ما یک جماعتی هست که گفتیم تو باید در این جماعت بخشی از این جماعت باشی و کار بکنی. و من در زندان بسیار چیزای مدهش از سر گذرانیدم. سوء قصد به جان آقای شفقی ما شما گم شدید، من نمیدونم برای چی. من شما رو میشنوم، گپ بزنید، من شما رو میشنوم. باشه. ببینین در زندان یک چند بار سوء قصد به جان من بود. از یک طرف خیلی عذاب زیاد کشیدم و من گفتم خودم حیران میشم که زنده ماندم، الحمدلله به خواست خداوند. از طرف دیگر در زندان من قرآن از یاد کردم، زبان عربی قرآن پره آموختم و کتاب های انجیل و تورات اینا رو هم خواندم یک چند بار و همه چیز مرا دیگر کرد و همه چیز چشم مرا باز کرد. و برای همین من میگم که وقتی که گفتیم من قبل از زندان من یک مقدار کبر و غرورم زیاد بود، اما زندان مرا به زمین نشاند و چشم من به آدمای گرد و اطراف و جماعت چشم مرا باز کرد. برای همین من فکر میکنم بعد از زندان، بعد از اون کارهایی که از سر من گذشت، من امروز فکر میکنم قادر هستم در هر جماعتی که هسته کار بکنم و مطابق بکنم خودم. بسیار خوب. حالا شما نه فقط در برآمدهایتان پیش از زندان نه فقط حکومت تاجیکستان بلکه هم در مخالفین کسی رو پیدا میکردید حتما او رو سخت میگرفتید که سست کار کرده شده است، حتما او رو در همین زیر شطه سخنهایتان قرار میدادید و حالا در چی نظر هستید این 3 سال زندان شما رو نسبت حکومت که اینقدر فکرتون رو دیگر کرده است، نسبت این مخالفانش تو چند اندازه نظرتون رو دیگر کرده است؟ براستی که گفتیم اون ویدیوهای کهنه مرا وقتی که فعلا کسی در فیسبوک میچرخاند گفتیم و من اونا رو حتی نگاه نمی کنم، برای اینکه شرم میدارم که من این کارا رو میکردم. شرم میدارم که من گفتیم من که پره نمیفهمیدم ماهیت مبارزین، ماهیت مخالفین. مثلا من امروز از اون تنقیدای شدیدی که میکردم یه مقدار شرم میدارم که من این کارا رو میکردم، برای آنکه امروز میبینی که گفتیم همه ما مظلوم هستیم. وقت در حزب نهضت اسلامی بر سر خودش مظلوم هسته
آقای محیدین کبیری بر سر خودش مظلوم هسته که از کشور دور انداختن و امروز در اروپا هستیم همه ما. و من گفتم تا آخر همین چیزا را نمیفهمیدم، برای همین برخورد من امروز دیگر شده. من که خودم هم الحمدلله به سوی اسلام بازگشتم. امروز 5 وقت نماز و نماز تهجد و خواندن احادیث، حدیث های پیامبر، این خیلی چیزا با زبان عربی خیلی چیزا زیاد شدگی است. و من هم گفتم و حزب نهضت اسلامی یک گروه هست که برای من نزدیکترین واقعا. اما البته من تنقید شدید میکردم این طایفه مردم را که گفتم مبارزه اونا تا آن درجه که باید که میبود نیست. برای همین واقعا ویدیوهای کهنه من فکر میکنم که یک مقدار ویدیوهای جاهلانه و ابلهانه هستند. خیلی احساسی شدم و هیجان زده شدم از این گفتارهای شما. شما وقتی که درباره طالبان گپ میزدید یک با یک خصلت‌های اولیایی گپ میزدید. مطمئن بودید که اونها غلبه میکنن. میگفتید انا اونها را بین، مبارزه اونها را بین، اون مردکا را بین، همین خیلی میگفتید. اون وقت طالبان سر قدرت نآمده بودن. و این سالهایی که شما در زندان هستید اونها در سر قدرت هستند و شما از کجا میفهمیدید که اونها در سر قدرت هستند؟ حالا از زندان برآمدید، اونها سر قدرت آمدن، شما درباره اونها گپ نزدید، اصلا تبریکشون نکردید. نه، ما در زندان‌های استرالیا اونا تلویزیون دارن، یعنی که در همان حجره ها، در هر یک حجره یک تلویزیون وجود دارد. یعنی که من از این چیزا خبردار بودم و من خیلی گفتم راضی بودم، خیلی خوشحال بودم که طالبا به سر قدرت بازگشتند و امروز امارت اسلامی افغانستان وجود دارد که پر از اسلام، پر از شکوه و شهامت هسته. گفتم و البته گفتم من قبلا هم مسلمانای تاجیکستان با مسلمانای افغانستان مقایسه میکردم که گفتم مسلمانای تاجیکستان چقدر گفتم با مبارزه شروع کردن، 150,000 قربانی را دادن، اما با امضا کردن سازشنامه همین قربانی ها از دست رفته و ما امروز در تاجیکستان ذره از نشان این همه قربانی ها، دستاورده ها را نداریم. و همزمان گفتیم طالبا تانستن یک نیروهای بزرگی کشورهای غربی را از کشور خود بیرون بیاندازند و افغانستان خودشان حلال بکنن و اسلامی بکنن و یک جایی گفتیم پر عزت بکنن. برای همین البته من امروز هم عقیده های من همین است. سلامت باشید. اکنون میگذاریم به مسئله مهاجران. شما سالهای زیاد گفتید از صنف دهمیتون به بعد یک چند سال فرض کردیم تا چند سال 2006 تقریبا در روسیه بودید. بله. و جای زیست دائمیتون هم روسیه بود و به شرایط مهاجران شناس هستید و در بین آنها شما بودید. و به فکر شما میگفتید که چی باید کرد تا مهاجران تاجیک از همین حالی داشتهشون نجات یابند؟ ببینین حال مهاجرین در همه کشورها یک است. گفتیم در کشورهای غربی هم مهاجرین زیاد، از کشورهای مسلمانی مخصوصا از ایران و افغانستان مهاجرین خیلی زیاد هستند. اما گفتیم برخورد روسا با مهاجرین یک مقدار گفتیم سخت‌تر هست. البته چرا چنین شده به نظر شما؟ این به فکر من این خودش به همون فرهنگ روسی وابسته هسته که گفتیم مهاجرینی که در روسیه هستند این مردان جوان هستند، پر از انرژی، پر از گفتیم حیات و اونا می آیند به یک کشوری که گفتیم در اونجا
اهالی این کشور در حال پیرشوی هستند، اهالی این کشور معزده هستند، گفتیم اهالی این کشور به خدا هستند و اینا مشکلات زیاد خود دارند و اینا فکر میکنم در رو اینا از مهاجرتی گفتیم، از مهاجرت مردم از کشورهای گفتیم آسیای مرکزی، از کشورهای مسلمانی اینا میترسن البته و برخورد اینا با مهاجرا همین است. یعنی گفتیم اگر ببینیم در کشورهای غربی برخورد با مهاجرا البته به طور گفتیم عالی، به طور ایدئالی نیست البته، اما گفتیم کشورهای ملت‌های غربی یک مقدار ملت‌های پیشرفته هستند و اونا گفتیم یک مقدار قوی هستند. اونا گفتیم با مقایسه با روس‌ها اونا آسیب پذیرتر نیستند. گفتیم برای همین من فکر میکنم کشورهای غربی اونا از عهده گفتیم برخورد با مهاجرا میبرایند، اما روس‌ها دیگر ملت هستند. روس‌ها یک ملتی هستند که اونا آسیب پذیر هستند بر سر خودشان. آسیب پذیر یعنی چی؟ آسیب پذیر یعنی که گفتیم اونا مثلا گفتیم میتونن که مثلا اونا را میتونست استفاده ببرد، اونا را میتونست استفاده برد، اونا را میتونست گفتیم با اونا میتونست گفتیم یعنی که چه بگم، شما نگاه کنید وقتی که درباره غرب مناسبتش با مهاجران گپ میزدید، درباره یک قدرت سیاسی اداره کرده توانستن مهاجران در غرب، یعنی بله. شما باور دارید که این طور هست؟ یعنی بله. در روسیه از این میبراید که شما ضد این رو میبینید، یعنی همینه طرف مقابلش رو میبینید، یعنی اینکه در روسیه قدرت اداره یعنی به طور آسایشته اداره کردن مهاجرین رو ندارد و برای همین بله. از قدرت و از یعنی خشونت استفاده میکند. بله همین طور است. همین است دیگه. بله من فکر میکنم همین است. یعنی ساختار اجتماعی و سیاسی روسیه آسیب پذیرتر است از ساختار اجتماعی و سیاسی غربی. حالا اول یعنی به همون سوال بله. سوال اول هم که گفتم چیکنن خود تاجیکان چیکار کنن که مهاجران چیکار کنن که از این یعنی خشونتی آسیب پذیرانه، یعنی خشونتی ضعیفانه روسیه نجات یابند؟ گفتیم مهاجر بودن بر سر خودش همیشه گفتیم مشکل دارد، یعنی که این مشکلی ها هیچ جا گم نخواهند شد، مشکلی ها چه خیلی که بود همین خیلی میماند. و اما من فکر میکنم اگر تاجیکستان ما اسلامی میشد، اگر در تاجیکستان ما حکومت اسلامی میشد، اگر در تاجیکستان ما گفتیم اگر در تاجیکستان ما برای آن که گفتیم وقتی که شخص می آید به طرف خداوند یا که ملت می آید به طرف خداوند، عزت او بالا میشه. لله العزت جمیعا. و اگر گفتیم کشور ما اسلامی میشد، کشور ما کشور مردم سالار میشد و گفتیم شایسته سالار میشد، شایسته سالار میشد و گفتیم اگر از مکتب ها شروع کرده قرآن و گفتیم نماز و این چیزها را می آموختن، پس تاجیکا برای آنکه وقتی که ملت یا کسی به طرف خداوند می آید چشم او باز میشه، مشکلی های او کمتر میشد. مثلا ببینید در کشورهای غربی مهاجرای میبینی که گفتیم تا این درجه عذاب نمیکشن، اونا می آیند بیزنس جور میکنن، اونا می آیند کار میکنن گفتیم. و برای همین اگر در تاجیکستان سیستم سیاسی دیگر بشد و این خودش به تاجیکا نیرو میبخشید، تاجیکا وقتی که نزدیکتر میشن به خداوند و این مشکلای اونا رو هم کمتر میکرد، برای اینکه اونا رفتار اونا دیگر میشه. من فکر میکنم و دیگه گفتیم دیگه ما علاج هم نداریم دیگه. مثلا ببینید در تاجیکستان کم نیستن نفرانی که اشاره میکنند به کشورهای مسلمان نشین، به ضعیفی آنها، زجر و ناتوانی آنها، میگن احوال اسلام بین همین است.
این البته دروغ است، این البته نادیده گرفتن فکت و رقم هاست. مثلا گفتیم ما امروز اگر چی فاکتور رقم های تاجیکستان با چی فاکتور رقم های مثلا؟ نه، اینجا گفتیم فاکتور رقم ها، مثلا گفتیم در همین فیسبوک یک اطلاعات نشر شده که معاش افغانستان با مقایسه با معاش تاجیکستان بالاتر است، معاش امارت اسلامی افغانستان. و ما گفتیم ما تاجیکا فکر میکنیم که ما پیشرفته هستیم با مقایسه با پاکستان و افغانستان. مثلا بعضی فکر میکنن ما با مقایسه با ایران هم پیشرفته هستیم. و وقتی که مقایسه میکنی گفتیم بچه های افغانی، پاکستانی و ایرانی را میبینی که گفتیم تاجیکای ما تا چه اندازه جاهل هستند، تا چه اندازه خرافاتی عقب مانده هستند. ببینین مثلا همین در افغانستان بچه های افغانی میآیند، زیادی اونا حتی نمیتونن خواندن و نوشتن نمیتونن، اما مطابق میشن، اما همه کار جابجا میکنن برای اینکه جماعت های اونا خیلی قوی است و اونا به هم دیگر کمک میکنن. برای بکاری پس دست زدن تن نمیدهند. مثلا در روسیه افغان کم نیست، افغان کم نیست، به این خشتزنی لویزنی به اینها دست نمیزند، حتما میرود تجارت میکند یا مثلا گریم به کارهای علمی مشغول میشود یا به یگان در زواد کار میکند، در فابریکه کار میکند، به این کارهای کوچکی به این کارهای سیاه دست نمیزند افغان. در همین اروپا هم همین طور است. حالا نمیدونم در استرالیا چه خیلی است. در همین اروپا هم افغان ها مغازه‌دار، شرکت‌دار، کارخانه و کارگاهدار، افغان ها، اونهایی که ما میگیم مثلا هر وقتا که درباره یگان چیز گپ شد حکومتی های ما اشاره میکنن تاجیکستان رو میخوایی مثل افغانستان کنی، اما افغان ها همه جا سربلندانه زندگی میکنن. یک چیزی سربلندانه در هست که همین است، یعنی که افغانی ها مثلا با تاجیکا خود ما را با افغانی ها مقایسه میکنیم، افغانی ها را میبینی که سربلندانه زندگی میکنن. اینجا گفتیم در اینجا فکر میکنم غششنی و کارهای ساختمانی و این چیزا بدیه ندارد، هر کار هست، کارا را کردن بدیه ندارد. اما از طرف دیگر گفتیم چخیل که شما متوجه شدین، مخصوصا افغانا سربلندی دارن و در همین استرالیا اونا را همه حرمت میکنن. یعنی که اگر گفتی از افغانستان، مردم اونا را حرمت میکنن، همین مردمی گفتیم بومی، گفتیم همین خارجی ها اونا را حرمت میکنن و اونا چهل که گفتین اونا بسیاری از اونا گفتیم مغازه های خودشون را جور میکنن، اونا مکدونالدز های خودشون را جور میکنن. همین مکدونالدز یا که گفتیم فاست فودی پیتزا اینجا از دمینا نامش. یعنی که گفتیم مثلا یک رستوران داشتیم که من دوست داشتم به اونجا برم، دیدم که یک بچه افغانی از اهل هزاره، اونا یک آدمایی گفتیم کوچک هستن. من وقتی که دیدم که یک بچه هزاره به کار آمده به همین رستوران عربی، از لبنان بچه ها رستوران داشتن، یک بچه افغانی دیدم که در اونجا کار کرده. من گفتم تو به اینجا به کار داخل شدی؟ او گفت بله. و بعد از یک ماه من متوجه میشم که یعنی که او شخصی بوده که این رستوران خریده به $1 میلیون. یعنی من فکر کردم او آمده برای کار، برای گفتیم همین کارایی که در آشپزخانه کار میکند. بعد من متوجه میشدم که او آمده کار کرده تا بفهمد که گفتیم روش کار در این رستوران چی هسته و بعد از عربا این رستوران به $1 میلیون خریده. بسیار عجیب. ببینید افغانی ها مسلمان هستند، افغانی ها نماز زیاد میخوانند و وقتی که مسلمان هستی نماز زیاد میخوانی چشم تو باز میشه و کارای تو پخته میشه و همه این ارتباط دارد به همون جماعت هایی که در افغانستان هستند که در اونجا همه چیز در محور مذهب دور میزنه.
و برای همین من فکر میکنم اگر سیستم سیاسی تاجیکستان هم انشاءالله دیگر میشد و اسلامی میشد، اون وقت تاجیکای ما شاید که حال اونا دیگر میشد. بسیار خوب. شما گفتید که دکتر علمی بیوشیمی هستید. من وقتی از چیهای شما رو خوندم، یعنی حسب حال شما رو خوندم، شما دکتر علمی بیوشیمی هستید. همین یک کمتر، حالا از عقب این من سوال خودم رو دارم، یک کمتر همین سوحه رو شرح میدادید مختصر که این چی سوحه است، از من کیمیا چی فرق میکند، از کیمیا چی فرق دارد؟ از کیمیا یعنی که بیوشیمی این همون گفتیم واکنش های شیمی هست که در داخل ارگانیسم های زنده میگذره. یعنی که اگر خیمیا این درباره ریاکسیون های خیمیایی در چیزهای گفتیم غیر زنده است، بیوشیمی اون در ریاکسیون های خیمیایی که در داخل گفتیم بدن انسان یا که گفتیم بدن حیوانات یا که بدن رستنی ها میگذره. بیوشیمی همین است. اگر سوحه بیوشیمی در تاجیکستان ترقی کند و نه اول بپرسم که سوحه بیوشیمی در تاجیکستان در کدام سطح هست عین حال؟ میدونید چی؟ یک چیزی عجیب غریب این است که وقتی که من تاجیکستان آمدم، وقتی که من دیدم که گفتیم سطح بیوشیمی، تدریس بیوشیمی در تاجیکستان در کدام سطح وجود دارد، من حیران شدم که باور میکنید یا نه، سطح دانش تدریس بیوشیمی در تاجیکستان خیلی و خیلی بالاست و بالاتر از استرالیا است. همین طور است؟ همین طور است، یعنی که بالاتر از استرالیا هسته. برای آن که مخصوصا در دانشگاه طبی اون سیستمی که شوروی ها روسا جابجا کردن، عموما گفتیم ببینید تدریس دانشگاهی مقایسه میکنیم، گفتیم تدریس دانشگاهی کشورهای غربی را با گفتیم کشورهای روسی و تاجیکستان، تدریس دانشگاهی ما بهتر است واقعا. مثلا گفتیم در کشورهای غربی این همه چیز البته گفتیم به طور یلقاسی، مثلا همه چیز به طور زمانوی است، اما تدریس بیوشیمی این بر سر خودش گفتیم چی بگم، این بر سر خودش این خوب است برای گفتیم برای پزشکا، برای فهمیدن اون واکنش های شیمی که در داخل بدن های انسان میگذره، برای تشخیص پزشکی، برای این چیزها خیلی مهم است. یعنی خودش بر سر خودش این یک چیزی اونقدر هم مهم از یک طرف نیست و از طرف دیگر مثلا وقتی که عموما تدریس بیوشیمی خیلی خوب است، در همون دانشگاه طبی من تدریس میکردم، همه چیز به طور خیلی بالاست. بسیار خوب. یک نفر به نام دموکرات به استودیو وارد شدن. بفرمایید. گپ زنید. دموکرات. الو، سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت و الله. علیکم السلام. خب آواز از میروم برادر؟ بله صداتون. با این برادر یک سوال داشتم. این که از گفتن که ما برای پیشروی تاجیکستان مقصد سیستم را باید سیستم اسلامی کنیم، آدما مثال ایمانشون زیاد میشود، دولت ما پیش میرود. اینجا سوال به میان میآید، ها بسیار خوب، ریلیگیا این چیزی نقض است. برای چی دولتی австралия، دولتی дини исломӣ нест, пешрафтаги Франсия, Европа ва ҳамаш бединам, бехудоам. Ман фикр мекунам инҷа гап дар бораи дин намеравад, дин рола бозӣ намекунад бародар. Ба фикри ман ҳамин хел аст. درست است. ببینین گفتیم کشورهای غربی، کشورهای گفتیم مثل استرالیا یا کشورهای اروپایی، اونا ظاهرا پیشرفته هستند. اونا البته گفتیم و اما اینجا مشکل های شدید روانی و روحانی در مردم گفتیم در آدمای این کشور خیلی گفتیم درجه روح افتادگی انسان خیلی زیاد هسته.
یعنی من وقتی که میگفتم درباره گفتیم سیستمی گفتیم تاجیکستان، که سیستمی تاجیکستان اگر اسلامی میشد حال مهاجران بهتر میشد. از طرف دیگه گفتیم من با شما موافق هستم که کشورهای گفتیم به خدا به خبر مثل اروپا و استرالیا پیشرفته هستند از طریق متریالی، و اما اینجا این دیگر موضوع است، یعنی که حال مهاجران بهتر میشد، این دیگر موضوع است. و موضوع گفتیم آیا به خدا نزدیک بودن برای جامعه خوب است یا بد است، این دیگر موضوع است. برای آنکه گفتیم کشورهای غربی پیشرفته شدند، اما این پیشرفتگی مشکلاتی که اینجا هست در بین مردم مشکلات شدید است. یعنی اگر به خدا شدی شاید که گفتیم مثل اروپا پیشروی به عمل آید، اما از طرف دیگر گفتیم این کشورها امروز در راه تنزل هستند، در راه ویران شوی. این ما در مثال آمریکا میبینیم که آمریکا پیشرفته ترین کشور غربی است. برای همین این موضوعی که شما بالا برداشتین این موضوع بسیار مشکل هسته که گفتیم برای این شاید یک برنامه دیگر لازم میشه که بالا این چیزا گپ بزنیم. خب فهمو بگذارین عقیده شما باشد. من همچون یک слушатель گفتی گپو عقیده خود ما گفتم. رحمت. خیلی خوب کردین. دیگر سوال ندارید؟ نه، من همین سوالا میخواستم فهمم که برای کی مردم از نگاه میکنن فکر میکنن که ما همین از ریلیگیا زاویست میکنه وابسته میشه. من فکر میکنم هم از سیستم هم باید برنامه داشته باشه. برنامه که خیلی مردم از اخلاق بیرون با چی کنیم تربیت دهیم. خب تشکر. رحمت. ببینید درست است. بفرمایید. چیزی گفتنی بودید؟ من گفتنی بودم که گفتم ببینین این سیستم اسلامی هسته که آدما را اخلاق تربیت میکند. این علمای هستند که اگر ما به مولوی ها، به ملا ها، به علما اجازه بدیم که خطبه های خودشان آزادانه میتونن ارائه بکنن، مثلا این چیزا انسان خواهد تربیت کرد، اخلاق خواهد تربیت کرد. یعنی که برای چی در کشورهای غربی مهاجرین افغانی یا ایرانی را دوست دارند؟ برای آن که در کشورهای خودشان اونا را علما تربیت کردند، اخلاق انسانها را تربیت کردند که انسانهای با اخلاق هستند. برای همین گفتیم اون چیزی که در کشورهای غربی اون چیزی که گفتیم ملت‌های غربی دستاوردهایی که دارن این یک چیز است، اما ما امروز در بالای کشورهای مسلمانی، بالای گفتیم ملت مسلمان گپ میزنیم که اگر ما سیستم اسلامی می داشتیم اخلاق جامعه ما کلا دیگر میشد و رفتار مهاجرین ما در روسیه و دیگر کشورهای گفتیم غربی اروپایی دیگر میشد. بسیار خوب. شما نگاه کنید، چرا مهاجر تاجیک از روسیه دل کنده نمیتوند با وجود همین قدر سختی ها، با وجود همین قدر عذاب ها، با وجود همین قدر شکنجه دیدن هایش از روسیه دل کنده نمیتوند؟ نمیرود از روسیه. با جنگ روسیه برده کشته ایستاده‌اند. بله. همین قدر حالتش وزنین است، با کرپی جویش رو بر کرده اومده ایستاده است، در دیوارش رو محکم کرده، توانت فروخته، به همینجا به دهان اژدها اومده خودش رو آورده رسانده ایستاده است. چرا چنین است؟ اینقدر ما به همین روسیه مهر بستگی هستیم، یعنی کشیدن روسیه کشد. ببینین از یک طرف البته گفتیم اون استاتستیکی که ما داریم درباره عذاب و عقوبت مهاجرا، این استاتستیک است. این یک قسمتی کمی مهاجرین مواجه مشکلات و مواجه این همه گفتیم ظلم و ستم روسا میشوند. قسمت زیادی اونا که در اونجا در روسیه کار پیدا میکنن، پول پیدا میکنن و در اونجا امکانیت زندگی هسته، این فکر میکنم این از یک طرف هسته که گفتیم قسمت زیادی مهاجرین واقعا جای خودشون پیدا میکنن، مطابق میشن به شرایط روسیه، در اونجا زندگی میکنن. برای همین همه گفتیم همه میرن کوچ میبندن در اونجا کار میکنن. یعنی که اونجا شرایط اونقدر
هم بد نیست که ما فکر میکنیم به نظر داشتی گفتیم یک قسمتی کمی گفتیم یک گفتیم بعضی اون فوجه هایی که با تاجیکا میگذردین. یک دومش این است که گفتیم ببینین اگر غربی ها را با روسا مقایسه بکنی، روسا به طور کلی آدمای واقعا خوبی هستند. روسا مثلا در کشورهای غربی، مثلا وقتی که من در دانشگاه کار میکردم، 1 سال کار کردم، 2 سال کار کردم، 4 سال 5 سال کار کردم، هیچ من نتونستم بخشی از این معلمایی که در این دانشگاه در این کاتدرای من در کاتدرای بیوخیمی کار میکردن، من نتونستم یک بخشی این معلما بشم، یعنی که و من برای من همین رو افتاد، برای همین من از این دانشگاه رفتم بیرون شدم، دیگه کار نکردم بعد از 7 سال. و وقتی که من رفتم به مرکز طبی، در اونجا یک پرستار هندی کار میکرد. من میشستم من فکر کنم او خون من میگرفت و از من پرسان شد که دانشگاه چی هست. من گفتم که من 5 سال کار کردم اما من نتونستم خودم بخشی از این جماعت معلمان اینجا احساس بکنم. او به من گفت من از اینجا 30 سال کار میکنم و خودم نمیتونم بخشی از جماعت همین پرستارایی که من با اونا کار میکنم احساس کرده باشم. یعنی ببینید در کشورهای غربی اینا که گفتیم بسیار پیشرفته هستن از لحاظ فکری، اینا شما را همیشه دور از خود نگه میدارن. اما روسا اونا مهاجران به آغوش میگیرن. بسیار روسا گفتم اونا دل اونا صاف هسته، یعنی که روسا به طور عمومی یک ملت نجیب هستن که با اونا کار کردن و زندگی کردن آسان تر است با مقایسه با ملت های غربی. مهاجران عزیزی که اینجا صدای ما رو میشنوید، با این گفته های استاد عبدالسلام عادینزاده تا چه اندازه موافق هستید؟ لطفا وارد میشید و سخنهای خود رو میگفتید. اینجا من رقمی واتساپ رو هم گذاشتم، کسانی که میخواهید توسط واتساپ صحبت کنید میخواهید به رقمی واتساپ زنگ زنید و در حال من شما رو به استودیو پیوست میکنم و کسانی که میخواهید وارد استودیو شده گپ بزنید، مرحمت لینکی که مدیراتوران در چت یوتیوب گذاشته شدن توسط آن و اینچنین در اپیسان یوتیوب لینکی وارد شدن به استودیو مونده شدگی است. میتونید با یک انگشت زدن وارد استودیو شوید. تنها به شما بسنده این است که اگر توسط گوگل کروم با تلفن هوشمند اندروید وارد میشوید، توسط گوگل کروم به میکروفون و نشان دادن ویدیو اجازه بدهید، یعنی رزرشید کنید. یک نفر از واتساپ زنگ زدن. لبای یک نفر از واتساپ زنگ زدن. خواهش میکنم یوتیوبتون رو خاموش کنید بعد گپ زنید. شور نتوانستم به فکرم یوتیوب خاموش میکنم که تلفن رو به فکرم خاموش کردم. کسانی که از واتساپ زنگ میزنید یا اینکه به استودیو وارد میشوید، خواهش میکنم اول یوتیوبتون رو خاموش کنید، یعنی هم یوتیوب فعال باشد هم این فعال باشد، آواز دو تا میشود، هم آواز استودیو هم آواز یوتیوب. و وقت شما وارد میشوید دو آوازه میشود، نه ما رو شنیده میتونید نه ما شما رو شنیده میتونیم. برای همین وقت وارد شدن به استودیو شما یعنی با اول یوتیوب رو خاموش میکنید بعد وارد میشوید. نفری که از واتساپ زنگ زدن بخشش میپرسن، نمیدونم برای چی بخشش پرسیده شدن. و اینجا یک سوال اومده است. اینجا میگن که شما در یک از تماشابینان سوال اومده است، شما گفته اید که دیگه در یک برآمدتان پیش از زندان گفته بودید که مدیر شرکت بین المللی بیوتکنولوژی بودید در دبی. این چه شرکتی بوده است؟ در همین باره دونستان میخواستم. اینجا من بعد از تاجیکستان من رفیقای عربی داشتم که اونا مرا به
شرکت بیوتکنولوژی خود قبول کردند و من در اونجا همچون مدیر پژوهشی کار میکردم. یعنی که شرکتی که گفتیم تجهیزات ژنتیکی را با دانشگاه های عربی و آفریقایی چی میکند؟ میفروشد. یعنی که او تجهیزاتی که انالیز DNK میکنند. گفتیم مثلا من در اونجا متاسفانه من چی شد؟ من که اینجا یک باز خطاگی خودم، یک خطاگی بسیار جدی کردم. من وقتی که از تاجیکستان مرا دیپورت کردن، من با خواهش سیمودین دوستف در همون روزنامه اون نجات درباره همین بعضی افکار خودم نوشته کرده بودم. اونا چاپ کردن در روزنامه هفته‌نامه نجات و بعد وقتی که آمدم شروع کردم به کار در شرکت بیوتکنولوژی گفتیم دبی، من شکایت نوشتم. من چی کار کردم؟ هفته‌نامه نجات بود یا نگاه بود؟ نجات از حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود. نگاه بود درسته، نگاه بود. یعنی که همون هفته‌نامه نگاه، وقتی که من آمدم به دبی در اینجا درباره همون مشکلات خودم در دانشگاه طبی نوشتم و فرستادم به سیمودین دوستف و سیمودین دوستف در همون هفته‌نامه نگاهش این چیزا رو هم نشر کرد که مخصوصا درباره جعلی بودن مرکز حجره بنیادی که گفتیم دانشگاه طبی خودش رکلام میکند، آگاهی میده در همه جا درباره همین خودش. و وقتی که من آمدم در دانشگاه در شرکت بیوتکنولوژی کار میکردم و معاش خوب به هم میدادن، بعد از گفتیم تقریبا 1.5 ماه کار کردن اونا مرا دعوت کردن و از کار خارج کردن و من سبب این را میدونستم برای اینکه گفتیم شکایت آمده بود از تاجیکستان از دانشگاه طبی درباره من و به همه شرکت بیوتکنولوژی که من اونجا گفتیم این شرکت ترانسنشنال نه کمپانی، یعنی که شرکت بسیار بالا و من یک مقامی بین المللی و من یک مقامی خوب گرفته بودم در این و اما گفتیم مرا از این کشور اخراج کردن با شکایت از طرف دانشگاه طبی تاجیکستان. نه فقط من هر جا می رفتم اونا شکایت میفرستادن. اما آدمایی که بعد از من که شکایت نوشته بودم در هفته‌نامه نگاه درباره هم اینا شکایت کرده بودم و همین چیز خطا بود. یعنی که من نباید بود درباره اینا یگان وقتی که اینا مرا از دانشگاه پیش کردن من نباید بود انتقام میگرفتم. اما یعنی که مرا از همون گفتیم شرکت بیوتکنولوژی دبی پیش کردن با شکایت دانشگاه طبی. متاسفانه. بسیار خوب. یک نفر با نام منیر جاوید میگوید که همین عبدالسلام انسان خوب میباشد ولی سیاست رو درست نمیفهمد. درست میگه. من که سیاست درست نمیفهمم براستی و مخصوصا خیلی که گفتم همون ویدیوهای قبلی که من زیاد آماده میکردم، من امروز نگاه کردم به اونا شرم‌آور هست که برای اینکه میبینی که من که گفتیم اکادمی هستم، من که یک دانشگاهی هستم که از سیاست دور بودم و امروز هم در سیاست من گفتیم خوب نیستم. برای همین مثلا گفتیم من عقیده های مستقل خودم دارم اما عازمی گفتیم سازمان دادن یک گروه خودم ندارم، برای اون که من میفهمم که بسیار چیز سیاست هنوز من نمیدانم. این درست میگه. برای همین من فکر میکنم برای من پیوستن با اون گروه هایی که گفتیم سیاست بهتر میدانن، اون بچه هایی که همه این چیزها رو میدانن، خوب است برای اینکه من عقیده خودم دارم و میتونم سهمگزار خیلی خوب باشم در در یک گروهی گفتیم واقعا مبارز هست، نه اینکه
گروه‌هایی هستند که داد و فریاد اونها زیاد هست اما نتیجه بسیار کم است و این درست است. این درست است. من هنوز در سیاست یک آدم بی تجربه و کم دانش هستم. یک سوال اومده است، میگوید که شما در یک برآمدتان گفته بودید که با زبان انگلیسی با علمای علمای مشهور دین در جهان مشهور در تماس هستید. میپرسد که با کدام علماهای مشهور دینی شما در تماس هستید و نظر آنها درباره تاجیکستان چی است؟ نمیدونید چی، من با بعضی علمایی که با زبان انگلیسی، یعنی که یک نفری که من میتونستم او را نام برم، اون نفر یک گروهی تصوف دارد که اسمش احزاب الکهف، یعنی که طایفه، یعنی اهل غور هستند. اهل غور هستند، یعنی که با اون معنا که گفتیم و به نام این شخص شیخ تامر اسم خانوادگیش فراموش کردم، اما با او با همون اسم خودش صحبت میکردم. من که با همون آدم در تماس بودم که خیلی من فکر میکنم او شاید که اولیاء باشه. من وقتی که او را اولین بار در دبی وقتی که من عازم تاجیکستان بودم و در دبی ایستادم، من نزد او وقتی که آمدم و اولین بار او را در حضور او بودم، من گریه کردم. 5 دقیقه گریه کردم. یعنی که شخصی که با زبان انگلیسی ما همراه صحبت میکنه همین آدم است. البته من دنبالگیر علمای انگلیسی زبان هستم و امروز هم گفتیم از تیک تاک و از یوتیوب من همین انگلیسی زبان، علمای انگلیسی زبان نگاه میکنم که یکی از بهترین اونا که خودش استرالیا هست، شیخ بلال اسد هسته. بلال اسد اگر شما در تیک تاک ویدیوش پیدا بکنید، اگر انگلیسی را بلد باشید، خیلی قوی است. خطبه های خیلی خیلی زیباست. بسیار خوب. یک سوال دیگر دادن، یک کمتر چی است؟ یک کمتر پرووکاسیونی تر است. دهم ندهم؟ نه بفرمایید، مشکل نیست. میگن که درباره شما وقتی در پیش از زندان برآمد میکردید، بسیار مسئله های محلی رو، یعنی محلگرایی رو سختی بد میگرفتید و خودتون هم چنان از گپزنیتون معلوم میشد که یک شخصی گویا محلگرا هستید. آیا شما رو درست درک کردیم؟ همین خیلی به نه، من فهمیدم این که این سوال داده. من عموما محلگرا نیستم. من وقتی که دوست ندارم که ملت تاجیک وقتی که گفتیم کسی پس میزنه، وقتی که کسی میگه که ما شما را آدم حساب نمی کنیم و به زبان شما فلان کردیم، مثلا این چیز محلگرایی نیست. گفتیم این چیز وقتی که کسی به من این گپ را زد و من پاسخ دادم، یعنی که من محلگرا نیستم. من همه مردم تاجیکستان، مردمی گفتیم جنوب، پامری ها را، سعودی ها را، همه را برای من همه یک هستند. من محلگرا نیستم. یگانه واکنش من برای آن بود که کسی در کامنت در زیر ویدیو من نوشته کرده که ما شما تاجیکا را آدم حساب نمی کنیم و به زبان شما فلان کردگیم. برای همین من جواب دادم، دیگه هیچ چیز، و فراموش کردم. من محلگرا نیستم. البته بسیار بسیار خوب. یک نفر از واتساپ زنگ زدن. نفری که از واتساپ زنگ زدید بفرمایید. از واتساپ نفری که زنگ زدید گپ زنید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. من فکر خودم گفتم که شما چه که قید کردید مردم ما برای چی به شهر روسیه می آیند. اینجا نمیدونم مقصد او چی است، ولی مقصد فکر خودم همین که من
یوروپا رفتم باور کنید در کوچه موندم. چیزی که برادرم گفتن در تریتوری یوروپا آدم‌ها بسیار حرکتی آدم‌ها دیگه خیلی. من فکر خودم همونجا من رفتم کورکنی مو پیش کورکنی و با مو رنگ سنگ پشت کور میکنیم. هم مردم مو برای چی رسه میوان مقصد اینجا اینا کاجد 10-15 minut اینو نفس روز میگن. یوروپا به خیلی نه. اونجا باید آدم کور کنه. وقتی شما کور اسلابی میکنید یا یعنی پریکور میکنید در کاجد 10-15 minut باید پریکور کردن در روسیه. بله ایسو به امینه اینو اینجا میوان پروس اینو اولی درد نکردن که موها اینجا بسیار تکی یک نمیدونم رنگ ارد دویم حساب میشه ممکن که سیم حساب شوه. فهمو لیکن اینا مردم ما اینا پروس درد نکرسوس این نیتول که درد مردم ما بر راه نیست برای وای درشی برفتن مثل مقصد ترقوی رو خیر روان ما مثل اومده هم باید بروم یک جای بولی انیختر باشد خطیب یک نمیدونم یک 60-50% اگر همونجا یک جای ندیجده باشد من اومده هم باید خیزم برام روسیه. یعنی نظر شما همین است که روح روسیه باز است هرچند مهنت طلب است هرچند فشار دارد این خیلی حالتهای عذاب دارد لیکن راهی رفتن به روسیه آسان‌تر است و در اونجا می شود یک قوت لایمیت خود را یافت برای همین مردم همین راهی آسان پیشه کرده است. بله بله و انا بله بسیار خوب گفتید. انا میخیر اگر وقت اینو پروسه بازی دارن اگر اما مردم ما که اگر امکانیتی که داشته باشند برای همین رنگ روسیه در اون اومدن و دیگه دولت‌ها همین خیلی رفتن امکانیتی داشته باشند مردم من 100% من فکر خودم باورینا میگم که همشون اون طرفای اروپا میزنن لیکن افسوس که این خیلی شرایط خیلی возможность ندارند. فهمو. حالا با مهمانی ما چی گفتنی هستید؟ یگان سوال دارید؟ نه بسیار واش کسا فکری خوب گفتن درباره که همون مثلا طرفای اروپا که مثلا روسیه کمتر مقایسه کردن همون درباره کور و وایش روسیه اگر کمتر اگر ولایت هم روسیه اگر رنگ اروپا کمتر اگر زکون دیسوت کند اگر روسیه به بسیار پول کور کردن بسیار آسان و بسیار 10 برابر بسیار کور کردن ممکن لیکن افسوس که اینجا از رنگ تاجیکستان خود وطن خودمون دموکراتی های پروسه دولتی کمتر ابر قدرت بدنش پروسه چشم مردم عادی با این چیزو نمی نماید. بسیار خوب تشکر زیاد سلامت باشید. الهام جان یعقوبوف خوش آمدید فیض آوردید سلامت باشید برادر عزیز. حالا اول پیش از شما به سخن دادن محمد تقایف را گوش میکنیم بعد نوبت به شما. محمد تقایف فرمایید. هستید محمد تقایف؟ بسیار خوب تا اینکه آماده شوم پیدا شوم محمد تقایف الهام جان یعقوبوف بفرمایید. السلام علیکم برادر شوکت جان و برادر گرامی ما عبدالسلام عادین زاده و تماشابینان این برنامه پیام و امیدوارم که همه شما خوب باشید و آواز منم شنوا و شنیدنی است. درست؟ بله. بس اگر شنیدنی باشد من بار دیگر خوش آمدید بگویم مهمانی ویژه شما رو و ما همیشه بحث داریم با این برادر عزیز نه تنها امروز و دیروز حتی ما پیش از به حبس رفتنشان هم بحثا و اون برنامه هایی که انجام میدادن و هر روز صحبت میکردن در پایگاه های اجتماعی صحبتشان رو گوش میکردیم و البته شاید برای ما افسوس باشد ولی حکمت پروردگار بوده است که به زندان هم رفتن یک زندان سیاسی شدن به خاطر آنکه به عقیده‌های سیاسی و عقیده‌های مذهبیشان زندان شدن. ما همچنین را زندان سیاسی و مذهبی میدونم به خاطر این عقیده ها نه تنها به اصلا به مذهب دخل دارد اصلا این عقیده های سیاسی بیشتر
من این رو میگم. برادر ما یک زندانی سیاسی هستن و یک مکتب خوب هم گذاشته آمدن و فکر کردیم که از این مکتب که بیرون شدن و فکراشون هم علاقه دیده ایستادیم که خوبتر و بهترتر است. فقط من یک سوال دارم به خاطر اون که تا حاضر برای خودم معین نکردم که همین برادر ما مخالف است یا موافق است، یعنی مخالف رژیم امروزی دیکتاتوری رحمانوف است یا طرفداری از رحمانوف دارم. اگر به همین سوال جواب میدادم بعد من دیگر یک چند سوالای دیگر داشتم که براشون ارائه میکردم. پیش از اول اینو میخواستم بدانم، چون من این برنامه شما وارد به خاطر سوال دادن به این برادر عزیز من شما. بفرمایید. تشکر زنده باشین. من مخالف هستم، البته من مخالف هستم مقابل سیستم سیاسی که در تاجیکستان هست، مخالف خانواده، مخالف رحمان هستم. البته گفتیم قبلا یک مرحله بود در همون فعالیت اجتماعی من قبل از زندان که من مقابل بعضی از نمایندگان مخالفین کار گپ میزدم زیاد، اما گفتم من مخالف هستم. انشاءالله. بفرمایید. تشکر. اگر همین مخالفت شما به رژیم رحمانوف به خاطر چی است؟ به خاطر مردم، ملت، به خاطر تغییر دادن حاکمیت، به تغییر دادن سیستم، یا این مخالفت شما عصب آنه که شما را از کار پیش کردن، شما را از تاجیکستان دیپورت کردن؟ این همین مخالفت شما. مثلا ما نگاه کردیم که از سال 2016 17 بعد اون که از تاجیکستان شما را راندند، این مخالفت شما پیدا شد. مثلا همین سیستمی که شما میبینید سال 2010 هم بود، سال 2005 هم بود. یعنی این رژیم دیکتاتوری رحمانوف از سال 2016 پیدا نشده است یا از سال 2017 پیدا نشد، این از پیشتر بود. و برای چی شما سال 2010 با این تفکر، با این زیایی اگر گوییم یا با این اینتلیجنسی که حالا چند نفر شما رو اینتلیجنس گفت، من باور دارم که شما یک آدم زیایی هستید و اون عمر جوانی و حتی به هر حال یک عمرتان به علم و دانش صرف کردید، چرا مثلا همین نامعقولی ها اگر گوییم یا همین ظلم و بیدادگری که در تاجیکستان میشد از دست رژیم رحمانوف صدا بلند نمیکردید و سال 2016 شد؟ یعنی این مخالفت شما از کدام سبب بود؟ میدونی چی، وقتی که من آکادمی بودم، وقتی که من دانشگاهی بودم، وقتی که تو دانشگاهی هستی کار تو دانشگاهی است، یعنی که من همه این چیزها را، همین مشکل و پرابلم ها را میدیدم، اما من که به سیاست خودم نمیزدم، من فکر میکردم، من پیگیری میکردم همه خبرهای تاجیکستان، همه گفتیم برآمدها، یعنی که من کبیره را هم دوست می‌داشتم قبلا، وقتی که گفتیم طرفدار حزب نهضت اسلامی بودم. و وقتی که مرا از تاجیکستان بیرون کردن و من تصمیم گرفتم که من چی کار باید بکنم، یعنی که در استرالیا کاریری دانشگاهی من پیش نرفت، از تاجیکستان مرا بیرون کردن، دیپورت کردن و من دیگر هیچ چیز نماند. برای همین من تصمیم گرفتم که بپیوندم به سیاست، به مخالفین تاجیکی. و اول من فکر میکردم درباره حزب نهضت اسلامی پیوستن به این حزب، من همین فکر در سرم بود و همین رقم من داخل شدم شروع کردم به جور کردن ویدیوها و همین رقم من داخل شدم به سیاست، به مخالفین تاجیکی. و البته گفتیم وقتی که من داخل شدم من همه را نمیشناختم. امروز من بسیار چیزا با خبر هستم، همه را نمیشناختم و من گفتیم ویدیوهایی که من میکردم و ویدیوهای من بعضیش مقابلی بعضی از نمایندگان مخالفین بود. این خیلی که من امروز میگم این چیزا خطا بود، یعنی که نفهمیدن ماهیت مخالفین، ماهیت مبارزه با رژیم رحمان.
امروز گفتیم، البته گفتیم من فکر میکنم بالای من که گفتیم در سیاست شخصی هستم که بسیار چیزا رو هنوز نمیفهمم. مثلا این اولین اینترویو، این اولین گفتگوی هست است که کسی با من انجام میده طول این سالها و اینجا البته من فکر میکنم بالای آن که گفتیم چگونه مثلا چگونه ما میتونستیم، چگونه ما مخالفین میتونستیم پیروز بشیم، چگونه ما میتونستیم سیستم سیاسی تاجیکستان دیگر بکنیم. امروز من درباره این چیزا فکر میکنم، برای اون که دیگه کارم ندارم، مخصوصا بعد از بیرون شدن از زندان من دیگه نمیتونم به دانشگاه برگردم با این داغ تروریستی که من دارم، استغفرالله. و امروز من در خدمت هستم. اون چیزی که از دستم میآید، اون چیزی که ذهنیت من، اون چیزی که گفتیم ظرفیت من اجازه میده من انجام بدم، من همینجا هستم. من میخوام همکاری بکنم با گروه های سیاسی تاجیکی، از نزدیکتر شناس بشیم. رحمت میگم به آقای شفقت محمد که بسیار چیزا رو به من دیروز با تلفن گپ میزدیم، بسیار چیزا رو به من فهموند که من قبلا این چیزا رو نمیفهمیدم. و من یک شخصی هستم که یک شخصی جدید هنوز، که وقتی که دانشگاهی هستی تو به سیاست زیاد کاردار نیستی، برای تو سیاست اهمیت زیاد هم ندارد و من سیاست را میموندم به سیاستمدارانی که باید این سیاست را انجام بدهند. اما امروز آهسته آهسته ما هم داخل شدیم به سیاست، به انشاءالله صف مخالفین، و من فکر میکنم که امروز برای من یک فرصتی هسته که به همین مخالفین بگم که من با شما هستم و اون چیزایی که من قبلا میگفتم از اون معذرت میخوام. البته اون چیزای خوب نبودند و تا همه ما همراه کار بکنیم و علاج دیگرگون کردن سیاست سیستم سیاسی تاجیکستان همراه پیدا بکنیم. زنده باشید. سوالی نوبتی. خب تشکر. برای واقعا از همون اولین روزهایی که من شما رو میشنیدم میدیدم، یعنی همون سال 4 سال و 5 سال پیش، اگر پیش از زندان شدن شما، مرا یک خصلت شما چی میکرد؟ اگر گوییم مفتون میکرد یا جذب میکرد، یا این هم باشد همین با همین لهجه خودتون، با همون صوت خودتون، با همون چیز خودتون شما میبرآمدید، پرمای افیل میکردید. یعنی همین لهجه گپتون یا همون فکر و اندیشه که در همون لحظه به فکرتون آمد، همین برآمده گفتن، اصلا یک کاری واقعا یک کاری خوبه. اگرچه حالا ما نمیگم که باید درست بود، مثلا شما گفته سالت که من از همون کارهایی که مثلا 3 سال و 4 سال ویدیو کردم یک نوع درست بود، ولی یک چیز درستش همین که شما برای با یک شجاعت، با یک دلیری، حرفایی که مثلا شما به خاطر به مقابل مخالفان میگفتید یا به خاطر رژیم حکومت امروزه میگفتید، به هر حال شما یک موقع خودتان رو نشان میدید که واقعا نه تنها مرا و شاید دیگران هم همین چیز جذب میکرد که واقعا یک نفری هست که با یک لهجه خودش، با یک لهجه تاجیکی خودش مثلا چیکار برآمد میکند و زور هم نمیزدید که مثلا ادبی یا یک با یک حرفای زیبا مثلا فکر و اندیشه خودتان رو بفهمونید. یعنی همون لهجه گویم اگر تاجیکی خودمو صحبت میکرد که همین چیز مرا هم جذب میکرد و امروز هم یک خصلت شما همینش برای من خیلی خوب است که شما در اینجا بعضی چیزها رو اعتراف کردید که واقعا همین چیزاش خطا بود و من این را اعتراف میکنم و من یک جزئی خود را یک جزئی مخالفان میدونم. من و همین حرفای شما انشالله اطمینان دارم و باوری کامل دارم که شما یکی از جزئی مخالفان، جزئی یک بخش مخالفان تاجیک امروزه هستید. اگر شما رو در استرالیا به بخش چی آموزگاران قبول نکردند، ولی مخالفان تاجیک باور کنید که شما رو یک بخش خودش میداند. شما از یک بخش مخالفان تاجیک هستید و آرزومند هستم که با فکر و اندیشه های نو، با همون مثلا شما شاید درباره بیشتر وزارت معارف چگونه میخواهید که وزارت معارف تاجیکستان چگونه باشد، شما من فکر میکنم که یک بخش
کارتان درباره سوادآموزی مردم تاجیک، بخش معارف که خیلی بخش فساد زده است و دیدید که در همونجا فسادهای خیلی دست به دست و خیلی به یک ریشه پتک ریشه مثلا کروپسیا تبدیل یافته است این فساد و شما این رو دیدید و شاید شما یکی از اولین ها باشد که یک پیشنهاد خوب میکنید که همین پتک ریشه با یک قیچی تیز مثلا بریدن لازم است که این یک بار از ریشش مثلا این فسادی که در وزارت معارف است بریده شود. من از شما همین چیزا هم انتظار هستم که شما شاید که در همون شما که در دانشگاه خیلی زیاد دیدید، ما اینجا از ترجمه حال شما فهمیدم که هم در سوئیس، هم در آمریکا و هم در روسیه و هم در استرالیا و هم در دیگر کشورهایی که بعضا نامرد کردید و شاید در خاطر من حاضر نباشد، وقتی شما این دانشگاه‌های دیدید و طرز آموزش و تربیت اون را دیدید، من فکر میکنم که شاید از این یک برنامه خوبی برای وزارت معارف پیشنهاد کنید که این یک جزء کار مخالفان هست. و من از شما دیگر چند سوالای دیگر هم بود ولی که شما علاقه گفتید و اینجا نمیخوام مثلا این چی کنم. از شما اصلا برنامه من فکر میکردم که شما که در این 2 ماه 3 ماه که از زندان بیرون شدید و یک مکتبی اصلا زندان یک خفه هم شدن در کار نیست، شاید زندان شما رو مثلا تربیت کرد. زندان یک مکتبی خیلی مکتبی هم سیاسی هم فرهنگی و هم دینی، هر چیزی که شما قبول کردید اون مکتب است و یک اصلا مکتبی اخلاق و تربیت خودش هم میشه اگر هر کسی که خواهد. و برای همین من فکر میکردم که شما یک برنامه خوب برای مخالفان پیشنهاد میکنید که ما از این برنامه شما تو استفاده میبریم و به کارهای آینده خودمو چی میکنیم استفاده میبریم. ولی من یک چیز میگه پرگپی نکنم شوکت جان، یک دقیقه دیگر بعد من میستم با کسی سوال دو باشد مثلا این رحمان فکر در این 30 سال یا 33 سال یک سیستمی خودش برای خودش برپا کرده، ما نمیتونیم که در یک مدت کوتاه در یک مثل یک فیرویک باشد که همه جای مثلا روشنایی کند و اون فیرویک از بین رود. یعنی ما مثل این استفاده برده نمیتونیم. یعنی ما این سیستم رو باید در یک طول چند وقتی که پروردگار میخواد یک طول یک علاقه چند مدت شما طی کردیم و من باور دارم که یک مدتی کم مونده است که ما این سیستم رو از بین بریم. ولی این خیلی نیست است که من بعد از بعضی گفتارهای شما همین خیلی چیز احساس میکنم که شما میخواهید که همین در یک مدت کوتاه در همین یک هفته یا 2 هفته یا یک ماه باید ما سیستم ویران کنیم. آیا همین سوال آخری من برای شما همین است که آیا شما همین خیلی میخواهید که ما همین قدرت و توانایی مثلا مخالفای تاجیک همین رو دارد که ما در دوام یک ماه همین سیستم مثلا از طور پورش کنده کنیم و رحمان از قدرت دور شود؟ و یا اولو شما همین برنامه یک اندیشه شما ما چند قدر باید چه کارا رو انجام دهیم که ما موفق تر باشیم اگر اخیل کرده گوییم؟ میدانید چی، من عقیده من در این باره بنیادی هسته. من فکر میکنم که عموما نشستن در اروپا و فکر کردن که اگر ما در اینجا داد و فریاد بکنیم یه روزی میشه که مثلا ما میتونیم پیروز بشیم. من و فکر من این چیز درباره آن است که گفتیم زود این چیزا انجام داده بشود. برای من مشکل من با گفتیم پیمان ملی تاجیکستان آن است که یک برنامه مشخصه تو نمیبینی که گذشته گفتیم، چون که اساساً پیمان ملی تاجیکستان این حزب نسلی اسلامی هست، یک چیزی که گفتیم درباره گذشته، درباره سازشنامه، درباره وقتی که درباره تاریخ تو گپ میزنی میبینی که مثلا وقتی که تنقید میکنی خطاها را پیدا میکنی، یعنی که آدما به این خطاهایی که گفتیم من فکر میکنم این خطاست و من امضای سازشنامه خطاست، بعد از آن که گفتیم رحمان سازشنامه را دور انداخت و دیگر به سازشنامه نگاه نمیکرد، همانا گفتیم صادق بودن به این سازشنامه ای که از یک کاغذی نادرکار شدگی بود، گفتیم این چیزا خطاست. وقتی که گفتیم ما تحلیل نمی کنیم گذشته را و استفاده نمی بریم این خطاهای خود ما را برای تهیه کردن برنامه جدید که چی کار باید بکنیم، نه فقط گفتیم نشستن در اروپا، اونجا افغانستان وجود دارد، اونجا گفتم ایران وجود دارد، اونجا پاکستان وجود دارد، در گرداگرد تاجیکستان یک
گفتیم کشوری مرزی هسته بین SNG و بین کشورهای مسلمانی. مثلا همین چیزا، یعنی که من همین چیزا را تا آخر نمیفهمم. برای همین بحث مناظره ما در فیسبوک با حزب نهضت اسلامی بالای همین هسته که گفتیم ما چی برنامه را میتونستیم راه اندازی بکنیم. ما عموما طولی گفتیم فرق نداره که این طول 1 ماه میشود یا طولی گفتیم 10 سال میشود. یعنی فکر میکنم که برنامه وجود ندارد، یا که گفتیم یا که شاید که وجود دارد من بیخبر هستم، شاید که من نمیدانم. نظر من همین است. مایلش آواز من میره؟ یعنی میاد. یعنی شوکت جان با یک دقیقه دیگر، یعنی شما برنامه گفته اصلا چرا میخواید؟ مثلا پیمان ملی تاجیکستان نه تنها حزب نهضت اسلامی تاجیکستان است، اونجا از همه گروه ها و احزاب های دیگر هم هست، به مثل چی فورم آزاداندیشان تاجیک یا انجمن آزاداندیشان تاجیک، انجمن مهاجران تاجیک در اونجا وجود دارد و خیلی بحث ها و مناظره ها در بین جلسه های پیمان ملی تاجیکستان برگزار میشه. اون برنامه خیلی خوب هم دارد که من یک وقت برنامه‌اش اون گفتم که در 3 سمت فعالیت میبرد: سمت واسطه اخبار عام، سمت حقوقی و سمت دیپلماسی. مثلا در سمت حقوقی ببینید که یگان حزب و گروه های سابق اتحاد شوروی به همین چیز موفق نشده است که به کمیته آن اوید به شکنجه مراجعت کند و تمام کیس ها، این کار آسان نیست است که تمام کیس های زندانی سیاسی شما به اونجا پیشنهاد میکنید، به آنها بررسی میکنند و میبینند که واقعا تاجیکستان این زندانی های سیاسی که از حزب نهضت اسلامی تا از گروه های دیگر هست واقعا مثلا نادرست، مثلا آنها رو حبس کرده، یعنی غیر قانونی، و اونو با یک ریشنی، یعنی که یک توصیه نامه یا قرار برآوردن که باید زندانی های سیاسی تاجیکستان آزاد کرده شود. این را تنها پیمان ملی تاجیکستان موفق شد. دیگر یگان حزب و حرکت های حتی سابق اتحاد شد، نه روس ها نه بلاروس ها و نه دیگر کشورهایی که سابق اتحاد شوروی در همین اروپا مبارزه می‌کنند، مثل ازبکستانی ها و یا قزاقستانی ها. خلاصه در این برنامه خیلی کم الان شما برنامه گفته، یعنی برنامه یک شکل دیگر میخواد، برای که مردم برای ما پیشنهاد میکنند که تمام این کارهای حقوقی شما، کارهای دیپلماسی شما، کارهای واسطه اخباری شما یک چیزای بیکار هستند، باید مثلا کارهای نظامی شروع شود. یعنی شما یعنی این برنامه شما گفته همین برنامه در نظر دارید یا یگان برنامه دیگر در نظر دارید؟ اگر به خاطر اون که دیگه واقعا شما فکر نکنید شاید بسیاری ها مثلا همین کارها شاید که نتیجهش این نتیجه من میدونم نتیجه دارد، نتیجهش کمتر دورتر پیدا میشه. این کارهای سیاسی و کارهای حقوقی بشری و کارهای واسطه اخبار عامه که همین کاری من شما که صحبت داریم، شوکت جان این رو تشکیل کرده برای همه مردم. این کار واسطه اخبار عامه است که امروز مردم ما رو میبیند، ما رو میشنود، حرف شما رو میشنود، حرف ما رو میشنود. این کاری واسطه اخبار عامه که پیمان ملی تاجیکستان تشکیل کرده است. خلاصه شما از برنامه گفتن این برنامه معقول نیست است. اگر برنامه حقوقی برای شما معقول نباشد، برنامه سیاسی معقول نباشد، برنامه واسطه اخبار عامه معقول نباشد، برنامه دیپلماسی معقول نباشد، برای شما کدام برنامه معقول است؟ نه میدونید چی، اینجا من وقتی که برنامه میگم گفتم برنامه مثلا به طور عمومی وقتی که پیگیری میکنی گفتم نشریه های پیمان ملی تاجیکستان، اونجا یک چیز مشخص تر نمیبینی که گفتم آیا همه این چیزا، آیا گفتم آن میتونست بیاید تاجیکستان و در تاجیکستان انقلاب جور بکند مثلا. گفتم این خوب است که این فعالیت ها خوب است، این فعالیت ها گفتم من نمیگم که اینا نادرکار هستند، مثلا این کارها یک کارهای نجیب هسته، اما گفتم من احساس نمی کنم پیشروی پیمان ملی، احساس نمی کنم که تأثیر باشه در جامعه تاجیکی و دیگر چیزا. برای همین گفتم شاید که من بیخبر باشم از چیزا. من آقای شوکت محمد و من بسیار چیزا را فهموندن که من بحث و مناظره ها در فیسبوک زیاد بود، اما بعد فهمیدم که همه چیز ساده است. انشالله. آواز شما نمیاد آقای محمد.
الهام جان با همین با شما خیر خوش میکنیم. سلامت باشید. تشکر زیاد که در برنامه شرکت کردید و امیدوارم که در برنامه‌های دیگر هم شرکت میکنید انشاءالله. با همین زنده باشید، در پناه خدا باشید. فرهاد مدینه آمادگی خود رو بینید و یک نفر از واتساپ زنگ زده که هستند، اون نفر رو میشنویم. الهام جان در پناه خدا باشید، زنده باشید. واتساپ گپ زنید. سلام علیکم آقای شوکت. و علیکم السلام. صدای ما هست در استودیو؟ هست، صدایتون هست، بفرمایید. سلام به مهمانای شما و اولا به خود شما و به همه مبارزان. ما یک چی پرسم یعنی شما ای وقتی که خوب گپای با تاجیکی بریم گپای شما در داخل خودتون گریخته دیگه باوری هم دیگه نه با حزب اسلامی مونده کنه با گروه 24 و با اینها همین برنامه را شما نمیشه که یا یگان زودتر عملی کنین یگان کار کنین یا که تماما بس کنین که شما میدونین یوزا ای پشتی برنامه شما یگان کس لایک میمونه یگان کس تماشا میکنه. در تاجیکستان چند نفر را خوب تاجیکستان در میدونید اگر با خط شما همکاری کردن لایک موندن و گوش کردن اگر ببینن چیکار میکنن تمام همین کردید. برنامه‌تون است یا زودتر باید مقصد که یک طرف زودتر رفته رسید. خوب حزب نهضت اسلام 2015 ممنوع اعلان شد در تاجیکستان. خوب الکی شما طول 9 سالشی در اروپا هستین از دستان یگان کار نیامد. گروه 24 هم بیشتر از این بود به فکرم. میخواستم در این باره کم ترک گپ زنیم بفهمیم که همین شما آیا از دست مخالفین کار ساخته می آید یا که همین خیلی دوام کرده. خب 9 سال شد و 9 سال دیگه هم خیلی دوام کرده میره و چندین نفرها از پشتی برنامه‌های شما را لایک ماندن و تماشا کردن. الکی گفتم یک بار باز میگم پشتی زندان ها رفتن. چندین نفرها خوب با جریمه های بی سابقه جانشون خلاص کردن. بسیار خوب، بسیار خوب. الکی گپتون با گشته همون سوالتون با گشته تکرار شده شده است. تشکر زیاد به سوالتون. خیلی این سوال شما فقط تنها سوال شما نیست، خیلی از سوال‌های مردم کشور است. من کوتاه جواب میدم. ما همون وقت موفق میشیم، همون وقت به تاجیکستان برمیگردیم که همین به یکدیگر شما گفته گپ زدن تمام شود. یعنی شما من تو گفته گپ زدن با آخر رسد. حالا شما از همین جا گپ سر کردید گفتید حالا در جای شما گپ سر کردید که گفتید شما با یکدیگریتون راست نآمدید، برای همین دل ما از شما خنک شد. حالا دل من از شما خنک نشده، فقط من نگران اون هستم که همین تفکری با یکدیگر را از یکدیگر جدا دانسته گپ زدن یک ملت چی خیلی برای ما یک فرهنگ شده است. من از همین جا نگران هستم. وقتی که برای ما برادر من یگان خیلی گپتون نبریده گوش کردم. برای ما وقتی که به یکدیگر تو جدای من جدا گفته گپ میزنیم یا که به همین تفکر گپ میزنیم ما موافق نمیشیم. همون ملت موافق میشد که برادر عزیز کوتاه گپ یعنی خودش رو همیشه جزئی یک جامعه میدوند. از همون جامعه هیچ وقت جدا نمیدوند. هر رنج کلفتی که به سر جامعه آمد، به سر مخالف آمد، به سر همون شخصانی آمد که اونها میخوان در تاجیکستان دیگرگونی کنن، عضو همون جامعه خودش رو نداند، اگر ما پیشروی کرده نمیتونیم. چون که پیشروی ما یعنی پیشروی شما یعنی پیشروی ما. شما نباشید ما نیستیم برادر عزیز. یعنی همین ملت نباشد همین مخالف نیست است. همین مخالف برای ملت است، ملت برای مخالف است. تاجیکستان ما برای همه، یعنی ما برای تاجیکستان برای همه است. همین شعار توی هر یک نفر ملت به خودش یعنی شعار نکند ما پیش نمیریم. نه مخالف امید نکنید که به تاجیکستان برمیگرده، نه تو در تاجیکستان یگان دیگرگونی میشود. برای همین ما همین فرهنگ توی من یعنی فرهنگ توی من در ما از بین رفتنش در کار. ما درست فکر و عقیده و اندیشه هر یک نفر داشتنش در کار، یعنی آزادی سخن، آزادی اندیشه، آزادی فکر، این چیزها جای خودش.
لیکن ملت ما یعنی پخته نرسیده است به آن که در یک مقصد باید به هم آمد. فکرها مخالفن، اندیشه ها مخالفن. جواب دراز بعد بردین اجازه بدین من کم ترک صحبت کنم در این باره. وقتی من شما گفتم یعنی که شما الکی خوب از همون یک جامعه تاجیکستان اند الکی شما از کشور بیرون هستین، شما الکی در فکری برنامه ساختن یک دولت جدید با فکر تغییر حاکمیت شما الکی در اروپا رفتید. بله. خب من این مقصد من این است که شما الکی در اروپا رفتید و در اونجا خود مقصد یک جمعیت خود را تشکیل کردین. شما میخواهید با این جمعیت خب تماما تاجیکستان مقصد ساختار حاکمیت تاجیکستان شما تماما حاکمیت تغییر دین با جای مقصد رحمانوف خب کسی که بیاید برای مقصد صلح و ثبات و آزادی سخن و آزادی مردم و زندانیای سیاسی آزاد کردن شما برای این مقصد در اون طرف جمع شده یک گروه شده. خب اگه من هم طرفدار شما بودم، من حاضرم هستم، ولی حاضر من گویم که من و شما اگر برآمده اعلان کنم خب فردا میبینی که در دستای من هم زنواله زده پشت پنجره کردن. ما مقصد که شما گفته اینو در نظر داریم وقتی که در داخل گروه یک دیگر فهمی نیست خیلی مردم میتوانند که با شما مقصد امید کنند. برادر عزیز بسیار خوب تشکر جود. برادر عزیز در داخل خود یک دیگر فهمی در مخالف دیگراندیش این ربات نه که یک خیل گپ زند، یک خیل فکر کند، یک خیل اندیشه کند و یک خیل اظهاراتی هست. مخالف اینطور نمی شود و مخالف پایبند به یک حکومت نیست که حکومت شین گوید بشیند، خیز گوید بخیزد، همه معلم رود یک خیل رقص کند و یک دستش پایین کرده رقص کند، یک دستش بالا کرده رقص کند، خورم بسراید و این چیز می شود زیر سلطه یک حکومت، زیر مثلا دوبینکه میلیسه بمیان بیاید. لیکن وقتی که تو مخالف شدی که دوبینکه میلیسه در بالای سرت نیست، تو هیچ کس فشار نمی بیارد به خاطر اندیشه گوناگونت، در اینجا گوناگون اندیشه حکومت میکند، اندیشه گوناگون حکومت میکند. انا برای همین وقتی که اندیشه گوناگون حکومت میکند تو در همه چیز هم فکر نیستی. ما با همین مخالفانی که هستیم در یک چیز هم فکر بودن میخواهیم، دیگرگون کردن تاجیکستان. یعنی کسی که عقیده اندیشه دیگرگون کردن تاجیکستان رو دارد ما با اون هستیم. اما کسانی هستند که وقتی میبینن با ما خودشون رو میسنجن، میبینن که با ما این کار نمیشود، یعنی اونها فکرهای اندیشه های دیگر دارن، میبینن که با ما این کارشون نمیشه، میگن که گروبی کرده که گویم تو تکای دوای دستویدانیه میگن یعنی چی خودشون کتی با برنامه خودشون با نقشه های خودشون میخوان پیش برون و فکر میکنن که در ما یعنی ادغام شده ایستادن، میرون خودشون نشون میدن و یعنی یک نمودیم این مخالفت همین طور است دوستان. گوی میروی کالیسیه میکنی، گوی میرود حزب کالیسیه میکند، از زیر یک قنات یک کالیسیه جمع میشود چندین حزب حرکت ها، گوه یک حزب به چند جبهه جدا میشود. این خودش مخالفت همین است برادر عزیز. و مثلا گریم نهایت کار این فقط تنها به مقصد رسیدن است. حالا استاد عبدالسلام آدینه‌زاده به فکرم چیزی گفتم میخوان بگویند، بعد اینجا چند نفر نوبت پیدا شده است. برادر سلامت باشید. هستید؟ خیر البته گفتیم اینجا البته گفتیم جنگ و جنجال می شود در بین گفتیم مخالفین و حل و فصل هم می شود و باز به هم می آیند. یعنی من فکر میکنم که گفتیم کشمکش و این جنگ و جنجال بین خود این چیزی یک امر طبیعی است و همزمان البته گفتیم تو میفهمی مردم وقتی که مردم میگن که 9 سال شد و هیچ پیشروی وجود ندارد، این سوالی اونا هم یک سوالی گفتیم شدنی است. یعنی بالا این چیزا هم باید فکر بکنیم البته.
زنده باشید. سعید اسحاق بابایف، برادر عزیز گرامی، خوش آمدید. پیش از به شما سخن دادن من یک نفر سروچنا باردار گفته که ها باز خواهش کرده ایستاده است، همون نفر را گوش کنیم. سروچنا باردار گپ زنید. سلام علیکم آقای شوکت. و علیکم السلام و رحمت الله. سروچنا باردار رحمت، تشکر. سلامت باشی. با یکی ریشتورم این یکی نام رومدگی و همه کسای سوز خوب تیزی نام کده. زنده باشید. که شوکت که چی گفتنی ما که دفعه فقط چی میگم که فقط باید که بریم یک سنه کنیم یا چکو کنیم او ایفیر گفتان نمیشود و این گفتان ایفیر هر ایفیر کدان باید کدیم رویم و چپا کنیم رو بسیار خوب. و این گفتان و این ایفیرو خطماخدار بهوده باید بریم همین چپا کنیم که همین روی دیگه بگردم. بسیار تشکر. سلامت باشید. اگر که شوکت اگر که حال رسید کنیم بگیم تو بفویده باید بریم که کلاغا رو چپا کنیم ولی کلاغا رو بدنی پنجم سینتیا بوده همدونی باید رو اگر شوکت تشکر زیاد برادر عزیز که سروشنا باردار گفته. سروشنا بارداشتیم، سروشنا گپ زدید. تشکر زیاد. سعید اسحاق گپ زنید. یک نفر از واتساپ زنگ زده ایستادن. خواهش میکنم سعید اسحاق. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر من پیش شما پالیسا کردم دیدم سلام صحبت دینده دو نفر سه نفر چی گفتم دارم ازشون بپرسم که در چی موضوع گپ نیست. بسیار خوب برادر، اول ویدیو نوار رو تماشا کنید. حالا برای وقت نداریم، نوار رو تماشا کنید. در میکنید که درباره چی گپ زده شده، بعد از نو زنگ زنید وارد شید. سعید اسحاق گپ زنید. سلام و درود، خسته نباشید. زنده باشید. زنده باشید. سلامت باشید. و علیکم السلام. همچنین سلام و ادب و احترام به دانشمندی خیمیکی توجیک در کشور استرالیا. من زیاد وقتی مبارک تو را نمیگیرم، فقط دو تا سوال دارم از جناب دکتر آدین‌زاده. سوال اول این است که شما پس از آزادی از محبس کشور استرالیا اولین برآمدی که داشتید سبب زندانی شدنتان رو اپوزیسیونری که در کشورهای اروپایی مقیم هستند اینها رو مقصر میدونستید که یکی از مقصر اصلی سبب زندانی شدن شما اینا هستند میگفتید و آیا برای این شما دلیل قاطع دارید که اینو قاطعانه در اولین افیرتون گفتید و برآمد کردید؟ لطفا اگر داشته باشید این رو پیشکش نمایید، چون که اکثر مخالفین هم هر حال در اینجا فقط به قول روسو که پرتسلشون فقط رحمانوف بودند. فکر نمیکنم طرف سومی که در یک طرف دیگر نشسته باشند و نظارتگری مو باشند. ما نظارتگرمون رو مثلا برخی از شکایت برده باشین در کدام سازمان ها یا اینکه در سازمان ملل متحد که همین آدم لیشنی باشد که بتو اینا عبرت کنید. و سوال دوم من این است که شما قبل از این زندان رفتن بسیار افیرا داشتید، بسیار برآمدهای داشتید. من بسیار میدیدم برآمدهای شما رو بسیار تندگرایانه برخورد داشته نسبتی بخصوص اپوزیسیونر بخصوص مخالفین حکومت امروزی رحمانوف و همیشه دشنامهای قبیح هم میدادید. خداوند خیرتون بتید ان شاء الله که دیگر از این دشنامه ندید. اون خیلی دشنامه‌ای که با مخالفین میدادید، مثلا تک تک اسم میبردید، محیدین کبیری نمیدونم عبدالمنون شیرالی، نوردین رضایی با پدرت نعلت نمیدونم چی شما این خیلی من نمیدونم شما چی خصومت داشتید که این گونه با مخالفین برخورد میکردید و طرفی اون طوری که با مخالفت خودتون نشون میدید نسبت رحمان این خیلی بد نداشتید. مثلا با نظر با فکر عقیده من با مشاهده کردن من آیا این چی سبب اینها چی بود که شما مثلا همیشه در نشونی با طرف مخالفین میگرفتید؟ اینو اگر دلیل قاطعانه داشته باشید برای همین دو سوال من لطفا با دلیل و با چیزی قاطعانه با ما جواب دهید. تشکر زیاد.
تشکر برای البته گفتیم من دلیل قاطعانه یا که ویدیو یگان گفتیم یگان دیگه چیزا ندارم درباره آن که کی شکایت فرستاده به من. اما شکایت من میدانم که وقتی که مرا بازداشت کردن من از اونا پرسیدم که آیا حکومت تاجیکستان شکایت فرستاد به شما؟ من از این مدیرای پلیس استرالیای فدرالی استرالیا پرسان کردم که آیا حکومت تاجیکستان از تاجیکستان فرستاد؟ اونا گفتن نه از تاجیکستان نه. این شکایت ها آمده از طرف اروپا و در شکایت ها در وبسایت پلیس فدرالی استرالیا آدمایی که اینا گفتن که از یک چند جای اروپا و از یک چند جای اروپا اونا گفتن که نوشته کرده به پلیس استرالیا که آدینه‌زاده عبدالسلام تهدید فوری تروریستی به استرالیا است، یعنی که این حکومت تاجیکستان نکرد. و من البته گفتم دلیل قاطعانه ندارم، اما قبل از این که پلیس استرالیا آمد من الکی احساس کرده بودم که یک چیزا شده گذشته است و من منتظر بودم که یک چیز خواهد انجام داده شد نسبت به من، برای آنکه بعضی کارا بود، بعضی واکنش هایی گفتیم، بعضی تلفن ها از طرف اخش و اقربای محیدین کبیری، یعنی که بعضی کارهایی گفتیم بسیار حیرت آور شده میگذشت. برای همین من دلیل قاطعانه ندارم، من فقط حدس میزنم که گفتیم تحقیقات پلیس فدرالی استرالیا شروع شده با شکایتی که اونا به اینجا گرفتن از طریق وبسایتشون از طرف اروپا. این یک. دومش این است که من اول چی کردم؟ تنقید من همه گفتم مخالفین تنقید نمیکردم، من اساسا محیدین کبیری را تنقید میکردم که گفتم برای چی گفتیم برای سازشنامه را امضا کردن، برای چی رقم گفتیم چه رقم محیدین کبیری در همون ویدیوها وجود دارد که در مجالسی گفتیم حزب نهضت اسلامی به آدما میگه که خب شینه هیچ کار نکنی. آدما میگن این حکومت رحمان این کارو کرد دارد میکند به ما، اما او میگه که خب شینه هیچ کار نکنین، همه چیز خوب میشه، همین که میگونه چیزا. یعنی که من وقتی که گفتم ویدیو کردم، یک دو سه ویدیو کردم تنقید کردم کبیری را، و بعد از اون وقتی که پلیس استرالیا آمد و من متوجه شدم که تنقید با استرالیا فرستاده شده از طرف گفتیم همین آدم، و من به تنقید این آدم شروع کردم. یعنی که وقتی که من متوجه شدم که برای اون که وقتی که پلیس استرالیا آمد من فهمیدم که من شاید که به زندان برم با این شکایت. یعنی که فعلا من فکر میکنم، من شرم میدارم، من فعلا فکر میکنم که این کار خطا بود، من نباید بود تنقید میکردم، من نباید بود که بسیار زیاد مخالفین تنقید میکردم. یعنی همین است. تشکر. ولی جناب دکتر این اعمال شما فکر میکنم که تنقید نبود، یک نوع برخورد بسیار چیز بود، خشنانه بود که شما تک تک نام میبردید. من حالا گفتید که من فقط محیدین که ما اون ویدیوهات شما هنوز هم هست، اگر لازم باشه من برای شما دوباره میفرستم. ولی من شما هر کلمه حرفی که میزنید شما باید این رو بدونید که در تمام جهان شما رو میبیند و نظارت میکند و میگوید که مثلا تاجیک چه ملت است، چگونه فرهنگ دارد. بخصوص مردم شمال رو ما همین طور میدونیم که نسبت بیشتری منطقه تاجیکستان خیلی فرهنگ و مدنیتی بالای برخوردار هستند. این یک. دوم این که شما در اینجا گفتید اشتباه کردم، خب این هم یکی از مردانگی است که آدم به اشتباه خود اقرار کنند، ولی بدونید که کار شما اشتباه چیز نبود، تنقید نبود، بلکه تحقیر بود. من فکر میکنم. تشکر زیاد. من زیاد وقتی مبارکتون نمیگیرم. سلامت باشید. خوب، زنده باشید. بسیار چی است
پیش از همه به صبر شما تشکر میکنم که با صبرانه با تحمل زیبنده یک عالم به همه سوالهای تماشابینان ما جواب گفتید و خیلی شما رو خسته هم کردیم و طول 2 ساعت است که صحبت میکنیم. با یک نفر میخواد چیزی بگوید، گپ زنید. هستید؟ فقط برای همون گفتم که همین جانا باید که خانه سنسه برباد خانه براد برای همون روحی اسرار کریشان امرا باید لینتش براد. این فقط همین پول مردم مهاجر بیشنه جان کدانه باید لینتش جانا میبرد. این برید وجود دولت دگان فوید او راه ایسکلا نبوده فقط همین جانا باید براد لینتش براد. خیلی جنا فهمیدم چی به همکلی مردم اینقدر سودا اینقدر سوستان که راه مردم شون جمع کده اسوال کده راه سوی کده جانو برال انسان میبرن و داری حیوان هم چی به این خیلی باشه این مردم همین که ترسوان همین که مردم فقط در دیگی و جانو باید. صدایتون بسیار چی میبیاید، یعنی چی میگوید نیرزبار چی و گفتی روزها همین چی کرده نمیشود که چی گفته ایسودید، فهمیده نمیشود که چی گفته ایسودید. خیلی صدا ممکن هم خیلی باز سلامت باشید برادر عزیز. انشالله که با یک شرایط خوب چی میکنید، زنده باشید. مهاجر گپ بگو کی مهاجر. و علیکم السلام. اکا شاخه خوبید اینجوری؟ خدا شکر، بفرمایید. اکا شاخه ما یک سوال همی میمون شما دارم موزیم پیشتر گفتیم اصلا ای پیمانی ملی گفت در ایران پیش در ایران ساختگی بود همین نامش بعد همی برادر کبیری هم همونجا گفته بود که مثلا هیرا در این تاجیکستان بودیم حتی گفت پیشنهاد کرده بودیم بازی خیلی میگه دیگر هم اینه کی را باور کنی. نفهمیدم گپتون رو یک بار دیگه تکرار میکردید. حاضر همین میمون شما گفت که گفته بود که همین پیمان ملی از جانبی همین ایران ساختگیه. در این جای خیلی گپ رفته همین میمون شما گفته بود که پیش گفته بود. این حاضر گوش کرد. همین روسو میگن که иногда не сможешь доказать, что ты не верблюд. همین نگاه کنید همین برادری گرومی ما یک عالم شناخته تاجیک از اول همین برنامه گفته شده است که همین برنامه‌های 3 سال پیشنگی منه لطفا به اجازه من چی نکنید، یعنی پدیلیت هم نکنید، در از او یادوار هم نشوید، چون که من از همون یادوار شدن همین ها شرم می‌دارم گفته شدن. حتی ما میگردیم میپیشیم با همون سوال همون چیز هست، همون چیزی پیشنگی. این یکی از گفته شدن که بسیار چیزهایی که من پیشتر میگفتم یعنی خطا بودنش رو درک کردم. یعنی که میگه بی اساس بگذار خودشون گپ زنن، منم بگذار. یعنی که بی اساس، اگر بی اساس باشه گپشون خب میگه گوش میکنم. مالش خودشون گپ زنن. گپ زنید. نه خیر گفتیم البته پیمان ملی در اروپا تشکیل شده. البته اینجا گفتیم من هیچ دلیل قطعی ندارم اینجا از روی گفتیم سخنهای بعضی دیگر مخالفات دیگر آدما که ارتباط وجود دارد بین پیمان ملی و حکومت ایران، سپاه پاسداران ایران، این گونه گپ وجود دارد، اما من دلیل قطعی ندارم. من این چیزها را امروز نمیخوام این چیزها را امروز ارائه بکنم. مثلا برای همین شاید که من میگم شاید که ارتباط وجود دارد بین ایران و بین پیمان ملی. شراف‌الدین گدایف هم در همون ویدیوی خودش دیروز درباره این چیز گپ زده بود. اما گفتیم من این چیزا نمیدونم. من یک خواهش که مثلا چیزی که به دلیل باشه گپ نزنید برای که موبایل بعد این چیز یکمش که دیگر نفرا را
همین چیزا سامنینی دا میدورا دیگه نفرا فکرشون دیگه میشه دیگه نمیشه کی را باور کنین شما را خطا اینایی کسا دیگه از هم خیلی دیگه کی فکر میگه کی درست میگه کی نادرست میگه من نمیدونم که این از ما همین خدا خیلی خبری برآمد میکرد مثال چیز میکنه کم کم از بعضی گفتگی همین شما باور کن همون مدام دیلی بسیار کسان موندگی یا شهردینشان هم خیلی میشه که اوجه مردم دیگه راگون میزنن که را باور کن برای تیپ میشه ما فکر میکنم که همین چیزا در افیرو در چیزا خوبش گفته نشه این براماده گفته که بعضی خیلی برای که بسیار آدمو اینا گوش میکن هم خیلی اما فکرشون حالیش میشه راگون میزنن دیگه رفته همین چیز ای بواری شما ایمینه پانی بواری مردم میگردن این چیزایی. سلامت باشید برادر عزیز. زید بفرمایید. سلامت باشید. زید بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ان شاء الله که خوب است. بابا دینازاده و آخرت که شوقت. زنده باشید. فقط خواهش میکنم مختصرتر چون زیاده از 2 ساعت صحبت کرده ایستادیم بعضی نفران هستن. خوب من یک سوال میخوام که یک سوال دارم میخوام که مقصد نقطه نظر هر تا بفهمم. حقیقت هم که اکیاد نزادرم. مقصد رحمانوف یک شخصی به سوادی مقصد به ایمانی نه انسان خیلی در سر قدرت های مقصد بر سر مردم تاجیک همه ظلم همه ناعدالتی را روا میبینه. کسایی که در پایان کار میکنن در معلم دختر مثال دیگر مقامات قدرتی برای چی تمام بیرحمی را بر سر ملت مثال تاجیک روا میبینن؟ برای چی؟ بفرمایید. اول شما. براستی که نفهمیدم که ماهیت این سوال چی بود. یعنی که برای چی امام علی رحمان ظلم روا میبیند بالای مردم؟ درست است؟ نه بله. سوال من اینه که ما امام علی رحمان همه کار را میکنه ما میدونیم مقصد بله ناآدمی و همه میدونم. مقصد من گپی من اینه که معلم دکترا بله کارگران مقامات قدرتی من اینا رو در نظر دارم. برای چی اینا تمام بیرحمی را نسبت خلق روا میبینن؟ یعنی که گفتیم برای چی گفتیم معلما و دکترا و گفتیم منیسه ها ظلم بالای مردم روا میبینن. بله برای گفتیم سیستم دولتی همین است. یعنی وقتی که پرزیدنت به این کار دست میزند کلی گفتیم آدمایی که برای دولت کار میکنند اونا به این کار دست میزنند. یعنی سیستم خودش همین است. سیستم برای سیستم را دیگر کردن ما باید سیستم را اسلامی بکنیم، سیستم را تاجیکی بکنیم انشالله. حالا برادر عزیز نظر من هم پرسیدید. نظر من این است که برادر عزیز فقط تقویت سخن اکی عبدالسلام هست. یعنی سیستم همین طور هست. وقتی که حکومت دیگر می شود، حکومت شایسته سالار و مردم سالار می شود، شاید همون حکومت این نفرانی که حالا به مردم در همون منصب های قطاری ایستاده به مردم ظلم کرده ایستادن شاید از جانب حکومت نو بخشیده شوند. شاید اونها جزا نبینند، فقط جزا همین های فرمانها بینند. لیکن شما همین رو فکر کنید که همون نفرانی که ظلم میکنید استبداد میکنید همین فکر کنید که وقتی که حکومت مردم سالار و شایسته سالار میشود اکثریت نفرانی که شایسته نیستن در منصب باشن از منصب میروید. خطوری انا همین خلق دهقان میشوید، خطوری انا همین خلق مثلا پختچین میشوید یا کارگر میشوید یا معلم مکتب میشوید که وقتی که شایسته نیستید. یعنی به همین مردم روبرو میشوید.
وقتی که به همین مردم روبرو میشوید به همین کارهای افلاستون که عادت کردگی هستید شما برده کنج زندان میپرتید خودتون برده کنج زندان میکنید برای همین از حال حاضر یک زندگی خوب و ساده و یعنی در آینده در بین مردم بودن میتونستگی رو اختیار کنید که توانید در آینده در بین مردم سر بالا کرده گشته توانید یعنی در کوچه های مردم در توی سورش در غم شاد مردم شریک باشد و در غم شاد شما مردم شریک باشد این رو فکر کنید همین شب روز که خیلی نزدیک آمده است که خطوری همین نفر اول و اهل اویلش اگر نتوانید حتما بگریزید که شرایطتون به نهایت بد میشد این حکومتی نو نمیکند خود مردم بینش میفروید میروید شما درست است که عبدالسلام مودین زاده درست است 100%. سلامت باشید سلامت زنده باشید غرم بفرمایید غرم جوش دید غرم هستم سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله بوسی اوزم هست خیلی صداتون هست من همین اول سلام و ادب با برادر گرامی اودینزاده پروفسوری خیلی هم خوبی تاجیک و همچنین به شما برادر گرامی خب من همین گفتنی هستم از همین جا که خب اعتراف استاد پروفسور اودینزاده در برای اون که در جده مقصد سیاست تجربه کافی نداشتن فهمش سیاسیشون کم بود است در اون وقت خب قابل قبول است که هر خیل گپ های وای بزن حاضر خودشون اعتراف کرد برای چی من این گپ را میگم من یک چند سوالا وای با وای شدیدتر داشتم میخواستم با استاد بتیم لیکن اکنون خودش اعتراف کرد که مثلا در اون وقت مثلا کمتر مثلا احساس سیاست پایش میلنگید برای هوای من خودم حیران بودم مثلا در بین ما در شبکه فیسبوکی یک چند نوشتجات نافهمی ها مقصد وای شده بود برای هوای مثال امروز مقصود تشکری میکنم همه برادر که خیلی اعتراف کرد همه کمبودیا را انشالله عقیدهشان دیگه من دیگه یگون سوال زیادی ندارم فقط موفقیت نه که یک گپ را میگم که هیچگاه به همو فریفته رحمانوف نشه به تاجیکستان برنگرد درسته زنده باشید سلام و رحمت الله و برکاته یک نفر اکوی عبدالسلام یک نفر از واتساپ فقط نوشته است که حاضر میخونم در واتساپ نوشته است که دکتر چرا با افغانستان هجرت نمیکنه فعلا شرایط وجود ندارد برای آنکه بعد از زندان به بالای من بعضی محدودیت ها را اینا تحمیل کردگی هستند اما گفتیم من فکر میکنم که مخالفین شاید که برای مخالفین خوب است اگر کل مخالفین از اروپا کوچ بندند به افغانستان واقعا که پیشنهاد خوب است یعنی میخواید نه فقط خودتون بلکه همه مخالفین همراهتون گرفته برید افغانستان آره با افغانستان رفتیم چی میشود مثلا گریم یعنی افغانستان رفتیم در کشور همسایه چیکار میکنیم در اینجا خود رفتیم خودش همه چیز روشن میشه وقتی که نزدیکتر میشی به وطن خودش همه چیز روشن میشه بسیار خوب یک نفر دیگر را گوش میکنیم همون سروش نبرداشت 3 مرتبه در اومدن سروش برداشتمشون گپشون نفهمیدیم یک بار دیگه گوش میکنیم شما رو گپ زنید معلش ناامید نشوید گپ زنید من شما رو برداشتم میکروفونتون کشتگی است میکروفونتون رو فعال کنید گپ زنید سروش نبردار گفتگی آدم گپ میزنید نه تمام همینجا سوال جواب ما با استاد عبدالسلام اودینزاده به پایان خود رسید من به شما تشکر میگویم تشکر عرض میکنم و من همینجا
واقعا در همین برنامه یک درس مردانگی از شما آموختم و بسیار حالت‌های شدگی است که من از کمبودی خود، از کمبودی هایی که به میان آوردگی هستم از کسی عذر نپرسیدم و این درس مردانگی رو از شما آموختم و واقعا این مردانگی است. همینجا با توفیل همین برنامه واقعا یک درس مردانگی آموخته شد. نه فقط برای من، خیلی ها رو اهمیت دادم که در همین جا حالا شما اینجا پایان همون جایی که نوبت خود را شخصانی که به استودیو وارد شدن نوبت خود را پایده میستند 10 نفر نوبت میپایند. در همین جا چندین نفر تقریبا 10 دقیقه 15 دقیقه نوبت پایده برآمده رفتند. یعنی اونها چندین نفر همین به خشم، به غضب، مثلا چند چیزهای از اینشون از شما پرسیدنی بودند که شما اونها به استودیو وارد نشده الکی جوابشون رو دادید، جوابشون رو گرفتن و واقعا این خیلی هم برای من و هم برای جامعه خیلی مهم بود. به شما تشکر زیاد عرض میکنم. حالا ساعت استرالیا شاید از 2 گذشتگی باشد. خواب شما رو دیدیم، خواب شما رو گریزوندیم و از این معذرت خواهی میکنم و امیدوارم که من بعد هم چنین یک برنامه های خوبی خواهیم داشت و همیشه در تماس و در مشورت خواهیم بود. تشکر از شما آقای محمد. تماشابینان نپرسیدن، من نپرسیدم، مرحمت بفرمایید. آخر سخن برای شما. قبل از همه تشکر میگم برای مهمانی در این صحبت‌های خیلی گرم و خیلی صمیمی و صحبت با ملت عزیز تاجیک. این برای من مایه افتخار هسته و انشاءالله که من فکر میکنم راهی دیگرگون کردن سیستم سیاسی تاجیکستان ما انشاءالله پیدا میکنیم، انشاءالله به خواست خداوند، و ما به سوی آینده با یک دل گرم نگاه میکنیم انشاءالله که پیروزی با ماست. سلامت و سربلند و پیروز باشید. خوش سلامت آمدید باشید. دیگر، همیشه سربلند باشید. سلامت باشید. در پناه خدا باشید. سلامت باشید. خدا حافظ. سلامت باشید. خدا حافظ. تماشابینان عزیز گرامی، این بود برنامه امروزه ما. طوری زیاده از 2 ساعت پروفسور دکتر علوم بیوشیمی فعال مدنی عبدالسلام آدینه‌زاده با ما صحبت کردند. ایشان مقیم استرالیا هستند. طوری چندین سال از گفته خودشان سال هاست که در استرالیا زندگی میکنند و شهروند استرالیا هم هستند و افتخار ما هستند. این نفرها سرمایه ملی ما هستند. سرمایه ملی ما، همونه که طلای نقره‌ای که در زیر زمین هست و آنها رو با پنجه ها کافته از هزارها متر، از صدها متر تگ زمین کافته از زیر خاک ذره‌چه جمع کرده آنها رو شسته گرفته جدا میکنیم. این نفرها همین خیلی سرمایه ما در روبروی ما هستند، با ما هستند. باید اینها رو قدرشان رو شناخت، باید اینها رو قدر کرد، باید از اینها استفاده کرد، از دانششان استفاده کرد. اینها گنج ما هستند، اینها گنج ما هستند، یک سرمایه ما هستند. و بار دیگر به ایشان من تشکر عرض میکنم. به یکایی که شما تماشابینان عزیز تشکر عرض میکنم که با ما بودید و لطفاً از همین برنامه خارج نشده از یکایی که شما احترامانه خواهش میکنم که تگمه لایک را پخش کنید، نظرتون را درباره صحبت امروزه بنویسید، با دوستانتان لینک این برنامه را بفرستید تا اینکه آنها نیز بهره مند شوند و آبونه شدن به کانال یوتیوبی پیام تیوی را فراموش نکنید، چون که کسانی که به تاجیکستان رهسپار میشوند ما با آنها توصیه میدهیم که اگر در تاجیکستان برای شما مشکلی پیش بیاید میتونید ادپیسات کنید، لیکن کسانی که
در روسیه هستید، در بیرون از تاجیکستان هستید، خواهش میکنم به کانال یوتیوبی پیام تیوی ابونه شوید و ابونه شدن شما این رو کفالت میدهد که از اولین ها شده از برنامه های ما بهره بگیرید. سلامت و سربلند و پیروز باشید. در برنامه گفتگو با شما بودم شوکت محمد و امیدوارم که روز پنجشنبه در برنامه روزنه فکر باز هم با یک مهمان دیگر با هم وامی خوریم و صحبت خواهیم کرد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.